چطور بچه؟ این ویدیو اول یه هدف مشخصی داشت. فرست ایمپرشن من از بلادبورن باشه و تلاش من از این که بیام بگم اوکی من اون موقعی که 1 سال 2 سال پیش، نمیدونم دقیقاً چقدر پیش، بلادبورن رو بازی کردم چه حسی گرفتم، چیا یادم مونده، حالا که الان برای بار دوم یا سوم مطمئن نیستم بازی کردم کجاها یه سری چیزای متفاوتی رو متوجه شدم و دیدم. یعنی کلا به نظرم اومد که اوکی یه سری فرست ایمپرشن رکورد کنم از یه سری بازی ها که جزئیاتش کمتر باشه، ولی به واسطه این که اون تصورم خیلی فرق میکنه به نسبت سکند ایمپرشن یا حالا کلا هر چند باری که به قضیه نگاه کردم و این قضیه پرسپکتیو فرق میکرده، بگم اوکی من حداقل مثلا فرست ایمپرشنم این بوده، هنوز اینو میتونم بهتون بدم و برای رکورد کردن فرست ایمپرشن نیازی نیست حتما همون موقع اثر تجربه کرده باشم، صرفا کافیه یادم مونده باشه چه حسایی داشتم. مثلا بیام سر رد 2 من میتونم همچین کاریو بکنم. منتها ویدئویی یهو تبدیل شد به این که تمام مشکلات بلادبورن که نه واقعا، یعنی اونایی که من تشخیص میدم یا حس میکنم تناقض داره و چرا هیچ وقت بلادبورن اثر پرفکتی نبوده، این بی‌نظمی و یه مقدار بی‌مسیر بودنه یا تکرار یک سری جمله ها یک سری جاهای مشخص از این قضیه میاد. میگم هدف من نبود یه مقدار ویدیو، ولی به این سمت هول داده شد و من یه سری چیزا رو یادداشت کردم، اونا رو میگم. میتونید توی دیسکریپشن ویدیو میتونید سگمنت های مختلف ویدیو رو نگاه کنید، فرست ایمپرشن، سکند ایمپرشن و تمام مشکلاتی که توی بلادبورن هست و چرا این اثر پرفکت نیست و هیچ اشکالی نداره. و من اصلا با مخاطب های این شکلی صحبتی ندارم معمولا، اینطوری هم که اگر قرار نیست اون وقتی که من گذاشتم اون حرفی که دارم میزنم و بشنوید دیگه، کلا میخواید سر 30 ثانیه ببندی بری، اوکی ببند برو. به خاطر اینکه من یه ویدیو دارم که چرا سولزایکا آشغالن و ثانیه 30 یه نفر دیگه یه کامنت گذاشته، ثانیه 36 من میگم که این بازی‌ها شاهکارن و وحشتناک دوستشون دارم. 6 ثانیه بیشتر به خودش وقت نداده، هیچ مجموع زمانی که گذاشته 30 ثانیه اول ویدیو. اگه شما میخواید همینقدر وقت بذارید همین الان ببندید بره، چون ترجیح اینه که این ویدیو رو کامل ببینید و ببینید که چطور من تونستم به اون نتیجه برسم، چطور پکیج یک سری چیزا کنار هم اون تناقضا رو ایجاد میکنه یا اون باعث میشه که بگیم بلادبورن اصلا شاهکار نیست. ولی چیزی که همین الان میتونم بهتون بگم اینه که بلادبورن با مشکل‌هایی که داره هنوز برای من یک شاهکار و یک اثر پرفکت فوق‌العاده است. به شدت دوستش دارم با تمام ضعف‌هایی که داره، با تمام بالا پاییناش، چه اون چیزایی که رو تصویرن چه اون چیزایی که زیرترن. و حالا ما یه ذره اون وارد مکانیکای گیم بشیم و اونا رو مثلا راجبشون صحبت کنیم تا بفهمیم چه خبره. ازتون میخوام که این فرصت رو بذارید این ویدیو رو نگاه کنید، به خاطر اینکه دیدن این ویدیو حس میکنم کلا پرسپکتیو بهتری بهتون میده به نسبت کل سولزا، نه فقط بلادبورن. و منی که اثر رو دوست دارم به نسبت بقیه که یک بار بازی کردن رفتن یا فقط میگن نه ایراد داره چرا بقیه میگن پرفکت و 2 تا چیز بیشتر نمیتونن بگن، بیشتر و بهتر میتونم ایرادش رو شرح بدم. یه حرکتی هم که میخوام بزنم اینه که اون شاخه شاخه بودن ویدیوامو کمتر کنم و هر کدومو یه ویدیو مجزا کنم و بگم هدف این ویدیو الان اینه، من الان قراره روی این دست بذارم. و اگه کسی ویدیو رو میبینه مثلا میتونه بگه که اوکی من جدای از بلادبورن و کل سولز ها یه چیزی هم متوجه شدم که اصلا کلا چطوری اصلا به یه سری بازی دیگه مثلا نگاه کنم. امیدوارم که بتونه این ویدیو به این هدف برسه. ترجیح همینه که حالا فعلا این ویدیو رو برسونم، بعدن طولانی تر و بیشتر روش دست بذارم. فرست ایمپرشن و تجربه اولیه‌ای که من داشتم در این فوق‌العاده بودن یک چیز ناراحت کننده ای هم بود، بخاطر اینکه من خیلی وقت از 2018 2019 به بعد کنسول نداشتم و از اون به بعد اگه کنسول دستم اومده قرض بوده، حالا چه PS4 بوده چه الان PS5 قرض. و من کنسول گرفتم اینطور بودم خیالم راحته دیگه، فعلا دستمه، بازی نکردم و به من گفتن که خب من میخوام برم خارج، کنسول رو هر چه زودتر در فلان بازی زمانی به دست من برسون. من مثلا 7 8 گیم می‌خواستم برم، گاد آو 3 رو می‌خواستم برم، لاست آف اس 2 رو می‌خواستم برم، مثلا گیم‌های دیگه می‌خواستم برم که الان میخوام برم در حالی که PS5 دستمه. همه رو بیخیال شدم، فقط بلادبورن رو رفتم با گاد آو راگناروک و البته گوست آف سوشیما، یعنی 3 تا گیمو در نهایت رفتم. درست یادم نمیاد که کنسول رو چند سری گرفتم اینا رو رفتم، متاسفانه اینا رو تو حافظه‌ام نیست. ولی بلادبورن رو توی یه حالت راش شده‌ای بازی کردم که نمیدونستم اون کانتنت بازی چقدره، قرار چقدر سخت باشه، قرار با چی طرف باشم و اون حالت راش شده منو بیشتر هول میداد. یعنی جوری که خودم داشتم بازی کردم منو بیشتر هول میداد به سمتی که سریع بازی کنم، اگریسیو بازی کنم، زیاد دقت نذارم و بگم اوکی بازی هم که اگریسیوه دیگه، بذار میدونی اون اگریشن رو من داشته باشم. و یه حرکتی که من اون زمان زدم این بود
که لوکیشن ها رو سرچ میکردم. یعنی اینطوری بودم که هیچی رو من سرچ نمیکردم جز لوکیشن. اونم چطوری؟ اینطوری بودم که اوکی الان من مثلا یهارگول چپلم، از اینجا برم کجا؟ خب تو باید بری فوربیدن وودز. خب اوکی فوربیدن وودز رو من چجوری پیدا کنم؟ فلان کس رو پیدا کردی از اونجا بنداز دیگه. همینقدر سعی می‌کردم بیشتر از این تجربه رو واسه خودم خراب نکنم، اما در نهایت این اتفاق افتاد. یعنی خیلی هم واسم مهمه که من حتما به این قضیه اشاره کنم. چقدر حس بدیه که تو با گوگل بازی کنی، چقدر افتضاحه که سرچ کنی، چقدر مزخرفه. یعنی اینقدر من تا الان حس بد حس نکردم انگار بازی و من رفتم حداقل سر لوکیشن ها اینطوری بودم که انگار مثلا واکترو گذاشتی یه نفر داری میبینی، داری همونو حس نمی‌کنی خودت داری پلی میدی، اینجوری که انگار یه ویدیویی که مثلا داره پخش میشه رو بخش گیم پلیشو من دارم کنترل میکنم. مثلا شهر دادن این حسه این خودش ویدیو مجزاست. این کاملا یعنی خودش ویدیو مجزاست. و حتی من یادم به اورفان اف کاس رسیدم، بعد به خاطر اینکه واسم سخت بود من چند تا حس متفاوتم اینجوری اگه نتونم بزنم چی؟ اگه مثلا کنسولو بدم و من اورفان اف کاس رو گیر کنم که اصلا اون فوق العاده بود. اون حسه که اصلا حرف نداشت. و تو پرانتز اینو بگم شاید مثلا بلادبورن اورفان اف کاس اولین باری بود که من از دیفیکالتی اون حس سولز لایک زندگیم رو عوض کرد رو گرفتم. مشخصا دیفیکالتی خیلی المان مهمیه توی سولز ها و تأثیر میذاره، ولی این قضیه سولز لایک زندگیم رو عوض کرد معمولا از اون دیفیکالتی میاد. برای من همین شکلی بوده، ولی اپروچ من رو به خیلی چیزهای دیگه ای عوض کرده سولز ها، به شکل‌های دیگه‌ای، نه حتما دیفیکالتی، چه از اون نظر تم فلسفیش باشه، چه جاجمنت تو پلیر باشه و اینکه هی مثلا بازی میکنه با یک سری تما و چیزا کانسپت ها و این بمونه برای بعداً. منتها گفتم اینو بگم که در عین این که اورفان اف کاس از اون لحظه بود که داداش اصلا بهتر از این نمیشه همچین حسی رو گرفت، باید انقدر گیر کنی که بعدش مثلا چیز کنی. منو سولز اگه مثلا تغییر داشتم فقط اون دیفیکالتی نیست. دوست دارم یه ویدیو بدم که یه مقدار رادیکال احمقانه است، اصلا دیکتاتوریه که بگید همه باید اینطوری میبونن و دقیق این تجربه میگرفتن، ولی انگار مثلا بعضی موقع حس میکنم یه سری آدما به واسطه نوع واکنش و برخوردشون و شکل اخلاقی که دارن انگار اصلا سولز پلیر نیستن و اون دیفیکالتی هم باز اگه زندگیشون رو عوض کرده واقعا عوض نکرده، صرفا یه سری چیزا رو بهشون ثابت کرده یا بدترشون کرده حتی. اوکی بمونه بعدن فکر کنم جلوتر راجع به این قضیه بازم یه مقدار صحبت میکنم، ولی گفتم بازم اینو تو پرانتز دوباره اشاره کنم. ولی مثلا اون بار اولی که داشتم بازی میکردم انقدر جذب اون اتمسفر و فضا و داستانه شده بودم، چه بدونم اودوپیزین باشه، صدمه که خودت به چشمات میزنی، چه بدونم اون فاز لافکرافتی باشه که مثلا من همیشه چیزای لافکرافتی دوست داشتم و مثلا اون اومده بود. تم ترس، تولد، یعنی اصلا یکی بهتر، یعنی اصلا فوق العاده بود. یعنی اینجوری بودم که اصلا این حرف نداشت و هنوزم حرف نداره. اینجوری نیستش که مثلا میدونید بد شده باشه، به شدت دوستش دارم. ولی اون بار اولی که من بازی کردم یک سری چیزا که جلوتر روش دست میذارم توی اون بخش چرا بلادبورن پرفکت نیست، اون چیزا جلو چشمم اومد مثلا هر کس دیگه‌ای، یک سری چیزا کمتر که توی این سکند ایمپرشن مثلا بیشتر اذیت میکرد. بار اولی که تو بازی میکنی به خاطر لجبازی، به خاطر شکلی که داری بازی میکنی، به خاطر اینکه سیستم بازی رو درک نکردی، چه بدونم پترنا رو نمیدونی، خیلی چیزا رو نمیدونی، یه باسی که صرفا بدقلقه به نظر خیلی سخت میره، نظر مکانیکی که واقعا همچی چیزی نیست. خب مثلا بار اول از میکولاش لذت بردم، با وان ریبورن اوکی بودم، با رام اوکی بودم و بار اول به خاطر اینکه میخواستم یه تجربه کامل داشته باشم میگم لوکیشن ها رو سرچ کرده بودم، در نتیجه همه واسه آپشنال رو من زده بودم. ولی بار دوم که خودم بازی کردم مثلا اوکی یه سری چیزام چون یادم نمیاد کاملا فرق میکرد. قضیه اینجوری بودم که پیسینگ اصلا فرق میکنه، چقدر سری جاها رو به هم میخواست که حالا کاری ندارم. اون بار اول چیزایی که من اذیت کردن و میگم تجربه من به خاطر سرچ کردن، گفتم سیستم هیل، سیستم کانترول که این من همون موقع فهمیدم و همون موقع هم افتضاح بود. حالا الان باز جلوتر راجعش صحبت میکنم، ولی به نظرم چیز عجیبی بود. کانترول اگه نمیدونید چیه تا حالا نشنیدید، ببینید شما وقتی که همینطوری یک جا وایسید دمیج کمتری میخورید به
نسبت اینکه رول بدید یا ساید استپ بزنید و اون لحظه آخر دمیج بخورید چند برابر میشن و شما میشید وان شات بشید. میخواد مایندست رول اسپم رو ازت بگیره، تا حدی این کارو میکنه و تا حدی هم فیل میشه. همین تا حدی این کارو میکنه تا حدی فیل میشه حس میکنم کل تم این ویدیوه. یه چیز دیگه که نوشتم اورفان آف کاست دوربین. بعد مثلا اولا که از این باسا بود که خب خیلی هرچی بیشتر لفتش میدی بیشتر مسخره بازی در میاره، جفنگ بازی در میاره و از دوربین میپره بیرون، بعد نمیفهمی کجاست، یهو میاد تو صورت دهنتو سرویس میکنه. ولی اون حسی که باید میگرفتم اگر بگیم سولگاسم یا حالا هر چی که هست و معمولا دیگه نمیگیرم از اکثر بازی‌ها، من از اورفان آف کاست گرفتم. به خاطر اینکه دیگه من یه جوری شده هر چقدر میمیرم به باسه میگم اشکالی نداره، حس خاصی ندارم، عصبی نیستم، مثلا چیل ریلکس، کلا مایندستم عوض شده و نوع اپروچم به این بازی‌ها. میتونم که اوکیه، من فعلا دارم پترنا رو یاد میگیرم، اسکیلم هم که مثلا میگم اوکیه یا معمولیه و میتونم رد کنم. یه سری جاها یه سری چیزا، یه چیزی مثل اورفان آف کاست اگه بر فرض بگیم حالا مثلا آرنجی تو رو میتونه اذیت کنه، یه سری چیزا آزاردهنده است، مثلا اسکیل بیس نیست، اینجور چیزا اتفاقا بعضی موقع به نظر بیشتر حال میده. مثل اینکه به خاطر اینکه تو وقتی برمیگردی دوباره بلادبورن بازی میکنی میبینی که اوکی من این باسه چقدر راحته، این چقدر راحته، این چقدر راحته، این چقدر راحته. اورفان آف کاست هم بازی این بار دوم که بازی کردم دو سه تا ترای زدم، ولی اون بار اولی یه سری چیز عجیب غریب بود. من کاملا یادم، من فوتیج خودم رو داشتم نگاه میکردم که یوتیوب گذاشتم، اینطوری بودم که توی حال اون فوتیج نمیدونم کات شده است یا نه. من حس اینو داشتم که مثلا تا مدت‌ها فکر می‌کردم که من 7-8 ساعت سر مثلا اورفان آف کاست گیر کردم. خب یعنی بیشترین بازی که اصلا بیشترین گیرو کردم. بعدا رفتم تو یوتیوب دیدم نه بابا من 1 ساعت خورده گیر کردم و حس 7-8 ساعت بهم داده. یا ممکنه اصلا کات زدم خودم متوجه نشم چون کامل ندیدم، صرفا اون تایمش دیدم بعد از 1 ساعت در این ویدیو من میزنم این باس رو و کاملا حس ناامیدی، فیلیر، یعنی من بدم، من افتضاحم، مگه میشه، اصلا امکان نداره، چیکار کنم چیکار نکنم. حتی فکر کنم هیلم فارم نمی‌کردم، یعنی پشت سرم میرفتم تو باس، اینطوری بودم که نه اگه من خوب باشم میزنم، چرا ربطی نداره، هیل نیاز نیست و این حرفا و من پا نمیشم برام هیل فارم کنم که توی سکند پلی ترو کاملا از یه فرق میکنه. میرفتم هیل فارم کردم چون میرسم او مای گاد چقدر کارآمده، چقدر باگ اصلا هیل. و اصلا با یکی بچه‌ها داشتیم صحبت می‌کردیم همینو میگفت اگر تو می‌خوای با گرایندینگ تو بازی سولز اوکی بشی، با فارم کردن اوکی شی، اینطوری بشنا کن. اگه اون وقت رو برای فارم کردن نذاری، در هر صورت برای باسه باید بذاری، شاید حتی بیشتر، به خاطر اینکه بازم گیری می‌کنی یا یه جا کم میاری. برو هیلتو فارم کن، برو سولتو فارم کن، لولتو 4 تا برای بالا بزن. ولی خب کلا اورفان آف کاست اصلا حس خوبی برای من نمیذاشت دیگه. یعنی من اینطوری بودم که این فوق‌العاده است، من استرس رو می‌گرفتم، استراب رو می‌گرفتم، ناامیدی، شکست، من نمیتونم گیواب کنم. اصلا دلم نمیخواست استریم کنم، هی می‌خواستم استریمو قطع کنم انگار کسی نبینه که چجوری من دارم شکست می‌خورم. چه بدونم، یعنی اصلا خوش فلسفه و داستانی داره که من بشینم حسابی کلی از این فایده تعریف کنم. اینقدر میگم نظر روانی قشنگ فشار میذاشتم که و من زدم وای اصلا وای فوق است. و آخرش مثلا یه چیزی مثل الدرینگ باز دوباره این حساب من تداعی کرد سر رادان اگه اشتباه نکنم، هنوزم در حد اورفان آف کاست نبود. یا مثلا لایز آف بی، نیملس پاپت من خیلی گیر کردم. من نیملس پاپتو مثلا روزی 2-3 ساعت بازی میکردم، میدم نمیتونم بزنم، بازیو میبستم، میرفتم فرداش میمدم، بعد فرداش هم گیر میکردم. یه 3 روز طول کشید، 3 روز 3 تا 2-3 ساعت طول کشید من اینو بزنم. یا مثلا لجم کرده بودم که خب من باید با این وپن بزنم و چقدر اونها هم خیلی حال داد. ولی اصلا اورفان آف کاست کاملا یه چیز دیگه. میگن سول زندگی من را نجات داد، حالا برای خود منم اینجوری بوده، ولی من اون حسی که سر باس هاش میگن و مثلا اون حس شدیده رو از اورفان آف کاست میگرفتم. مخصوصا که من آدمیم که حالا من معمولا ناراحت میشم، عصبی نمیشم، یعنی هرچی بیشتر گیر میکنم داد و بیداد و فوشکشی نمیکنم. شاید تو تجربه اولم سر دارک سوز یکی یه مقدار این کارو میکردم، ولی بعد از اینکه با لور بازی مثلا ارتباط برقرار کردم، دیدم مثلا باسا چقدر میتونن خاکستری باشن، اصلا یه چیز پرسونال تری شد که میدونستم من نمیتونم آدمی باشم که به محض اینکه وارد اون باس میشم درجا فوش خارمادر بدم که بعد بازی چک بزنه تو صورتم بگه ببین این کاراکتر ببین چقدر دوست داشتنی بود و تو زدیش. و این انقدر مثلا اپروچ من نسبت بازی رو عوض کرد که کلا میدونید هر چقدرم سخت باشه، من نمیگم بی پدر مادر هر روز، هرچند خب ربطی نداره ها، یعنی تو با اون داستانه احترام میذاری، میفهمی اون کاراکتر رو دوست داری، به خب اون لحظه تحت فشارت میذاره. ولی خب کلا حتی اگه اونم در نظر نگیریم من معمولا ناراحت میشدم. و خب این اورفان آف کاست که واسه من اون ته قضیه بود و زدم و عشق کردم و اصلا یه مدت 1-2 ماه فاز قضیه رو داشتم، مثلا جا میترسیدم. یعنی بلادبورن واقعا تونست منو بترسونه و این به نظر من خیلی خفن. مثلا بازی ترسناک
ترسا که اصلا دندون من رو شکونده، بازی ترسا که اصلا دندون منو شکونده. اینو تعریف کردم تو ویدیو قضیه دندونم، اگه بخواید میتونید اون ویدیو رو ببینید. من بازی ترسناک اصلا یه چیزای ترسناک خیلی موقع واسم خیلی بورینگه، بعضی موقع احمقانه از یه سری چیزای دیگه بیشتر میترسم. اما یعنی هنوز توجه نکردم که از کدوم نوع ترس بیشتر منو چیز میکنه، ولی خب بلادبورن منو خیلی مثلا چیز کرد، خیلی چیز عجیب غریبی بود. سایکولوژیکال هارر که مین تینگم، ولی مثلا بلادبورن یه سری جا نمیتونم بگم سایکولوژیکال هارره، یه سری کانسپتایی که داره همینطوری منو کسخل میکنه، دیوونه میکنه. مثلا یه سری چیزاش بیولوژیکیه، یا حالا یه سری چیزاش هم حالا چیز هستا، ولی میدونی یو گت دی پوینت. بعد مثلا یادم یکی دو ماه فاز داشتم هی تو چنل تلگرامم یا اینور اونور گرانتاس آیز سام سیکاز اور سام سیکازم، مثلا یه چیز عجیب و غریبی بود و دیالوگاش میگفتم با کاراکترها عشق میکردم، با داستاناش وایب میکردم. و بلادبورن مثلا بار اولی که من بازی کردم اولین بازی بود که انقدر منو جذب کرد. یعنی من الرینگ هم این کارو برای من نکرد، لایزافی هم این کارو برای من نکرد، دارک سولز یک شاید بگم مثلا اونم برای بار چندمی که رفتم سراغش این کارو که پس این دارک سولز یک من اول این کارو با من نکرد. دارک سولز یک از بار اول خب بخاطر اینکه دیگه اون فرمول رو فهمیده بودم و می‌خواستم بفهمم چی به چیه دیگه. نه اون یه ذره چیز بود، مثلا اینجوری نبود که اینو می‌خوام بگم. بلادبورن انقدر من خوشم انقدر دوست داشتم، مثلا تک تک آیتم دیسکریپشن و تک تک هر چیزی رو میخوندم، اینجوریام تئوری میچیدم. خب اینجا چرا اینجوریه؟ اینا دارن میپرستن اینو، اینجا ممکنه ما چیا رو نمیبینیم. خب بذار برم 4 تا سرچ بزنم ببینم چشم انسان‌ها چجوری کار میکنه، این قضیه چشم چجوریه. خب الان من چشمامو تو واقعیت در بیارم یا به خودم سلام بزنم. مدمنز نالج خیلی تجربه خاصی برام، خیلی دوستش دارم. و اون بار اول تقریبا میگم هر چیزی فوق‌العاده بود به جز اون قضیه حالا سیستم هیل، کانتر رول، سرچ کردن و اورفان اف کاس هم فوق‌العاده بود. ولی خب مثلا اذیت هم میکرد، ولی اون اذیته خب اون اینکه اونقدر منو برد پایین، زدن باس دوباره منو کشون بالا و دیگه انقدر کشون بالا که میدونی سنگینی میکرد. یعنی یه حس خنثی معمولی که ایول زدمش ایول مثلا اینجوری نداشتم. فوق العاده بود، واقعا فوق العاده بود. کلا همین ویدیو دارم استفاده میکنم راجع به یه سری چیزا صحبت میکنم، به خاطر اینکه من اون موقع خب راجع به بلادبورن صحبت نکردم و الان که دوباره بازی کردم میخوام این فرصت استفاده کنم، هم یه مقدار حس اون موقع رو بگم، هم حس الان رو بگم، هم مشکلات رو بگم. قطعاً که هیچ گیمی پرفکت نیست، ولی نمیدونم چرا به یک سری چیزا برای اول توجه نکردم که خب میدونم یعنی دلیل‌های مختلفی هست. میگم تو یه موقعی مثلا نمیدونی بازی چطور کار میکنه یا اونجور که باید بهش اپروچ نمیکنی یا بازی اونطور که باید تو رو هول نمیده به یه سمت خاصی، باعث میشه که یه سری تجربه به وجود بیاد که تو بار اول بازی میکنی همه چی افتضاحه یا فوق‌العاده است، بعد بار دوم بازی میکنی کاملا برعکس اون قضیه، یعنی کاملا ورق میچرخه. حالا تو بلادبورن اینطوری نیستش که بگم بار اول شاهکار، بار دوم مثلا آشغال فلان بیساره، ولی خب یه سری چیزا بیشتر تصویر می‌بردن که اینطوری بودم که هولی شت من بار اول اصلا اینا توجه نکردم این چه وضع افتضاحیه، حالا یا چطوری اینا مثلا با هم تداخل ایجاد می‌کردن. و هر چقدر ایراد بگیرم صبح تا شب از بلادبورن بالا بری پایین بیای، اینو به همین شکل ستایش میکنم و دوستش دارم به همین سادگی. عمقی که در یک سری چیزا بهش میتونم بدم اصلا ولم وقتی شروع خایمالی نیست الان، ولی خب آقا چرا نباید بشه رست کرد رو لنترنا؟ یعنی از نظر منطق داستانی نه دیگه خب نمیشه رست نکن، گیت گود انقدر گیت گود شو که تا لنترن بعدی نیازی نباشه مثلا برگردی، یا چه میدونم هر جایی هر چیزی به مشکل میخوره بخوایم واسش منطق داستانی و 30,000 تا تئوری خوشگل هم بچینی. من خودم شخصا این کارو میکنم، خودم خوشم میاد خب، ولی اینکه دوتا لودینگ و این همه مسخره بازی و وقت کشی رو بپذیرم نمیشه. ما از این سکند ایمپرشن به بعد یک سری جاها وارد اون قضیه ابجکتیولی میشیم و من راجع به این صحبت میکنم که چطور همین قضیه لور و داستان و تئوری و از هم تجربه شخصی و این چیزا نمیشه استفاده کرد واسه اینکه ارزش داد یا یک مکانیکی که داره برای تو بازی رو خراب میکنه توجیه کرد. هرچند که میگم همین که بازی‌های فرام سافر هر چیزی داره، یعنی ایراد داره، مشکل داره، تو یا خود من حداقل مثلا میشم ببینم چرا این شکلیه، یعنی از نظر لور داستان ممکنه خب این باسه مثلا باسه برفرض میگم ما باگی داره، مشکل داره، خب خیلی راحته، ولی توی لور میگه وا این چقدر گادلایکه، اینو میری میزنی میگی این در از تناقض مثلا چه بدونم اینه که
چقدر ازش والا تعریف شده و تو چقدر اینو راحت میزنی. بعداً میفهمی که گلیچ بوده، با یه آپدیت درست میشه. اصلا از این قضایا هستا که مثلا یه سری با این چیزا کامیونیتی سولز میزنن یا مسخره میکنن یا میگن آها همینه دیگه. مثلا یه سری جا بازی مشکل داشته، باگ داشته، یه چیز عجیب غریبی یه جایی بوده، ملت نشستن مثلا این لور در آوردن، هزار تا تئوری چیدن، اینا خیلی حال میده. یعنی میگم به نظر من خیلی خفنه، خیلی خوبه که یه بازی اینقدر میتونه زنده باشه، اینقدر کامیونیتی رو مغزش اکتیو کنه، مثلا میگه آقا واسه تئوری بشین واسه بشین اینا. متاسفانه میدونین میفهمی که اون چیزا مشکل داشته، میفهمی که نه آقا این نباید اینجا میبوده، نباید این شکلی میشده. خب اوکی این شکلیه، حالا مثلا شاید یه فرصتی به ما بده که 4 تا برداشت متفاوت داشته باشیم، مثلا خودمون براش داستان بچینیم. مثلا یکی از چیزهای باحالی که من شنیدم و حالا مطمئن نیستم واقعی یا نه، ولی میخوام اینو بگم که بگم مثلا فرام سافر چقدر اون الگوریتمش بامزه است، باحاله، که بعید نیست حتی بین خودشون اینجوری پیش بیاد که مثلا قضیه اسب رادان تو الدرنینگ این قرار نبوده اونقدر کوچولو باشه، به خاطر یه باگ بوده، هر چی بوده یه لحظه رادان اون شکلی بزرگ میشه، اسب کوچیک میشه، بعد میازاکی اینو میبینه و اینطوریه که میگم اینا کاملا ممکنه تصورات ذهن یک کسی باشه. من اینو دارم میگم که یه پوینتی رو برسونم، اینو میبینه و اینطوری که چقدر باحاله، بذار همین شکلی بمونه، ما یه داستان واسش میشیم و چقدر هم داستانش فوق العاده، چقدر داستان رادان من دوست دارم. خب پس اوکیه، ولی خب یک سری جاها میتونه جلو چشم آدمو بگیره که مثلا کورکورانه به قضیه نگاه کنیم و نفهمیم این چیزا. و توی این ویدیو من سعی میکنم کمترین اشاره رو به داستان اینجور چیزا بخوام داشته باشم، تمای اثر و اینجور چیزا دیگه خودتون بازی کردین خودتون میدونید. حتی نظر دیزاین چویز و ابجکتیولی هم میتونم بفهمم یک سری تصمیم‌ها چرا گرفته شده، ولی نمیتونم باش اوکی باشم. مثلا میگم من واقعا نمیدونم لودینگ PS4 چجوری من تحمل کردم، خدایا روی PS5 هم اذیت بود. حالا من اون موقع که بازی کرده بودم خب احتمالاً بخاطر اینکه داشتم سرچ می‌زدم و اون سرچ باعث می‌شده که من پفینگم یه شکلی باشه، بازی احتمالاً واسم راحت‌تر باشه یا چه می‌دونم اونقدر نیاز نبوده، بر نمیگشتم اونقدر خودم جابجا نمی‌شدم که هی لود کنم و اذیتم کنه. میام توی فرست ایمپرشن مثلا من اونقدر توجه نکردم به لودینگ بازی، کلا اونقدر اذیت نبودم سرش، ولی خب الان که میدونم دارم چیکار کنم می‌خوام جابجا شم مثلا اینجا این چیه اینا، بعد یه سری چیزا رو کوتاه میگم جلوتر دوباره روشون دست میذارم و اینا رو میشستونم به هم، به یه نتیجه میرسیم. بعضی چیزا هم خب به نظرم اونقدر ارزش صحبت کردن ندارن یا حالا کم راجع بهشون صحبت کنیم یا منطقیه، به خاطر اینکه همه راجع بهشون صحبت کردن یه سری چیزا آره گوکش میکنیم. فارمینگ تو همه سوزا بورینگه، اینجا یه لول دیگه است و خب یکم با تعداد بولت ها و هیل ها بازی میکردن یک سری چیزا دیگه میتونست فیکس کنه احتمالاً قضیه رو، شاید حتی عوض کردن یک چیز ساده انقدر عوض میکرد اون تجربه یا بدتر که یعنی میدونی با همین میشه کنار اومد و یهو جابجا میکنه یه سری چیزا، موقع میفهمی که اوکی الان میفهمم حاجی تو فقط قضیه هیل و بولت نیست، عجب یا علی که جلوتر میگم روی این قضیه بیشتر بازش میکنم. صرفا فعلا دارم میگم که آقا این سکند ایمپرشن من چیا بیشتر توی تصویر اومد واسه من که الان میدونم بخوام این ویدیو رو درست کنم. اند گیم واسه و ترتیبشون، ببین ما یه تجربه مد نظری توسط سازنده داریم واسه بازی که آقا گیم پلی بازی، حس بازی، شکلی که تو قراره بری این شکلی باشه. خب اون باسا یه سری دیزاین مکانیک دارن، یه سرعتی دارن، یه لولی دارن، یا لوله یه جوری تو رو آماده میکنه به اون باسه برسی و همه این حرفا، اصلا اینا رو کاری نداریم. ولی شکلی که بلادبورن هست، دقت کن، شکلی که بلادبورن خودش رو قرار میده توی اون گیم پلی، کامبت، وپنه، همه چی، بازی شروع فوق العاده ای داره. آپشنال باسا رو من نمیگم چون ممکنه هیچ وقت بهشون نرسید، یا یه سریشو میگم. باسا به ترتیب اینجوریه: کلریک بیست خب آپشنال و با کمترین لول ولی بیشترین سرعت انقدر راحت میتونید بزنیدش که اصلا یه چیز عجیبه غریبه، 30 ثانیه میتونید بزنیدش و خیلی هم میتونه اذیتتون کنه. فادر گاسکوینه، باز اونم خوبه، یعنی هر کدوم این واسه یه سری مکانیک دارن که شما تشویق میکنن زودتر بزنیدشون، یه سری چیزا رو استفاده کنید زودتر میزنیدشون. ولی کلریک 20 و بلاد استار 20 اینا آپشنالن. ما مد نظر میگیریم که شما این باس آپشنالا رو بهشون میرسید نمیتونید بزنید یا اصلا پیدا نمیکنید شانسی، چون یعنی امکان نداره، یعنی یه کم بگردید یه سری اینا رو پیدا میکنید، بعضیاشون خیلی سخت تر. پس اینطوری میشه: فادر گاسکوین، ویکاراملیا، شادو آف یارنام، رام. از رام همه چی به هم میریزه. بازی از مید گیم به بعد کلا یه مقدار خیلی بالا پایین میشه، خیلی به سمت عجیبی میره. رام خیلی واسه کندیه، خب یعنی خیلی واسه اصلا عجیب غریبی، بعد کلا عنکبوت کوچیکا رو بزنید بعد خودشو بزنید، یا در بهترین حالت مستقیم برید تو صورتش و حالت آرنجی
طوری شانس بیاره که بزنیدش، ولی کلا باسی نیستش که اون چیزی باشه که به نظر من بلاد بورن میخواد ارائه بده. بعد وان ریبورنه که باس خیلی بدقلقیه و فقط تو باید بدونی چیکار کنی، بدونی چیکار میکنی و لیمب بریک یاد گرفته باشی خیلی راحته. فقط حوصله، فقط اون تحمل و حوصله رو میذاری و بازی رد. ما میگیم که آقا شما الان بازی داری بازی میکنی، فادرگست کوین عشق میکنی، آقا ایول این خیلی خوب بود، بلاد استار بیست آپشناله ولی براش فرض پیدا میکنی، اشکش در میاره، میزنی بازم حال میکنی، ویکاراملیا رو میرسی حال میکنی، شادو اف یارنام یه ذره دهن سرویس میشه ولی بازم حال میکنی، رام میرسی اونجوری که اوکی حالا باشه، وان ریبورن میرسی فقط صفحه اذیتت میکنه، فشاریت میکنه، اون فشاریت هم نکنه بازم میگی اوکی. وان ریبورن که میزنی میری میکولاش هم که عملا واسه گیمیکیه، میتونیم بگیم واسه گیمیکیه، میتونه راحت باشه، میتونم خیلی بد اذیت کنه ولی خب کلا که چیزی نیستش که مثلا بگی مکانیکلی چه چیز عجیب غریبیه. میکولاشو میزنی میری مرگوز وتنرز. خب به وتنرز که میرسی بازی تموم میشه اصلا، خداحافظ. چرا خب الان شاید بگی گرمند فرسانتر چی شد، مون پرسنس چی شد؟ مون پرسنس رو که شما میتونید اون اومبریلا کورد و چی بود اونا رو از دست بدید، مثلا مون پرسنس رو بهش نرسید، برسیدن واسه راحتی، یعنی مثلا واسه سخت خود گرمن واسه اوکیه، یعنی باز دوباره یادآور میشه که آقا مثلا کامبت بلادبورن یعنی چی، میتونه چطوری باشه و یه سری این حرفا. ولی ما سناریو رو این شکلی میچینیم که شما میری هیچ کدوم از آپشنالا رو نمیزنی، چون با مایندست یه سری چرا باید آپشنال باز آپشنال دیگه به جهنم. جدا از اونم به خاطر اینکه اونقدر نگشتی یا هر چی و بازی رو می‌خوای تمام کنی اصلا گرمن هم نمیزنی، یعنی انتخاب می‌کنی میگه ما رو بکش دیگه و تو نمیدونی. ببین تو نمیدونی، بازی فرام سافر بازی نکردی، نمیدونی قضیه سیو لود چیه، تو نمیدونی که برای اینکه گرمن رو بزنی الان باید کل گیم از اول بری. ترتیبش اینطوری میشه، فادرگست کوین میزنی یه واسه خفن ایول قشنگ پرزنت میکنه بلاد بورن چیه، زودتر بزن تا یارو 20 نشده، چه بدونم استفاده کن از سیستم و مکانیکا، ویکنس طرفو چیز کن سریعتر بزن فلان. ویکاراملیا رو میزنی میفهمی که لیمب برینک میتونه چی باشه، مثلا چقدر من نقطه ضعف استفاده کنم و که یه 20 پلت فلان اینا رو باز زودتر صحبت می‌کنم. امیدوارم حالا باز هم جا ننداخته باشم لیست جلوم. شادو اف یارنام که گنگ باسه، ببین قشنگ اصلا دقت کنیم باسا رو بدون دی ال سی پشت سر هم، رام، وان ریبورن، میکولاش، مرگو وتنرز، خدافظ. اصلا خود وتنرز هم باز دوباره واسه سختی نیست، یعنی کافیه یاد بگیری اونجا دور خودت بچرخی، یعنی یکی از ساده ترین چیزایی که متوجه میشید و اصلا چیزی نیستش که نیاز باشه سرچ کنی و بری مثلا دهنت سرویس شو، و اینکه بفهمی قانون آقا برو پشت طرف تو کونه باس بازی کن و رعایت کنی. این دوتا رو بفهمی میزنی تمام میشه میره. و این خیلی بد اند گیم باسا و ترتیبشون خیلی آندرولمینگ، یعنی ترتیبی که پشت سر هم قرار میگیرن حتی بدترش میکنه. یعنی به نظر من اصلا I hacking love this game ها، ولی خب خیلی اصلا افتضاحه. می چجوری بدتر میشد بذارید من بهتون بگم. الان من میخوام آپشنال رو هم واسه اصلی تصور کنم. خب تو اول بسم الله بلاد استار 20 رو مینداخت جلوت، همونو میزدی همون اول، بعد فادرگست کوین رو مینداخت، خب میگفتی چقدر خوبه، ایول آقا ایول، بعد دارک بیس پارلو مینداخت، بعد از اونجا کلا به هم میخ ویچ اف هنویک رو میزدی با اینسایت 0، بعد رامو میزنی، بعد وان ریبورن، بعد میکولاشو میزنی، بعد مرگو رو میزنی، بعد ابرتیس یه همچین چیزی بود با سلستیال وان ریبورن، اون دوتا رو میزنی که اونها خیلی بورینگن خیلی ساده، بعد لیوینگ فیلیرز رو میزنی، یعنی دارم از دی ال سی دوباره میکشم این وسط، بعد تو کلرگی 20 رو دیدی نزدی، لارنس رو میزدی، بعد دوباره باز حالا به اون انتخابه میرسید که بازی تمام بشه یا نشه. یعنی دیگه این حس کنم بدترین حالتش میشد. اون بار اول که به احتمال خیلی زیادی قراره دهن تو سرویس بشه، ولی خب خیلی عجیبه. به جاش دی ال سی خیلی خوبه، یعنی دی ال سی با لادویک شروع میکنه، بعد لیدی ماریا نمیگم سخته ولی اپیکه و بازم دوباره اون چیز بلادبورنیا تو خودش داره، تو رو تشویق میکنه که تو رو زودتر بزن. من دو تا فاز 2 فیز 2 فیز 3 داره، منو زودتر بزن بره. لارنس هم حالا میگیم آپشنال به جهنم، اورفان اف کاس دیگه ته قضیه است، یعنی مثلا اینجوری که خب این بود، مخصوصا که خیلی خوب استاگر میشه و اگه بازیتون اگریسیو باشه انقدر شلوغه، انقدر چیز میز پرت میکنه سمتتون که اگه اگریسیو بازی کنین اون قضیه استاگر رو یه سری چیزا دیگه هم درست متوجه شده باشید، انقدر خوب و راحت میافتید به جونش که اصلا بازی خیلی راحت میشه. مثل یه مثال خوب بزنم، اگه سکیرو بازی کرده باشید مثلا اول میمونه. خب اول خیلی سخته ها، ولی اگه تو پرشر بذاریدش بازی رو درک کرده باشید به موقع میکری بزنید، به موقع پری بزنید، ولی دائما اون اتکتون رو بزنید و تحت فشار قرار شدید، اصلا واسه یه چیز خیلی راحتی میشه، جوک میشه. خب اورفان اف کاس هم میتونه این شکلی باشه.
چه دیگه با دقت بازی کنید، بخاطر اینکه پترن رو میدونید میتونه خیلی خوب باشه، صرفا ادای شلوغو در میاره. چه اینکه مثلا اون اگریسیو بازی کردن رو فهمیدی میری میزنی اینجوری که این چقدر خوب من میتونم توی سگر نگرش دارم، چقدر خوب میتونم هندلش کنم این حرفا. و حالا چیزم هست بازی به خاطر اون اسکیل کروی که داره، یا شما چه آیتمی یوز میدی، از کدوم ویکنس استفاده میکنی، از چه مکانیکایی استفاده میکنی یا نمیکنی، انگار تعادلی نداره. یک سری جات به نسبت اینکه تو چطوری اپروچ میکنی یا چی استفاده میکنی نمیکنی، یا خیلی وحشتناک سخته و ممکنه اون تجربه فوق العاده رو برات بسازه، یا وحشتناک آسونه و نمیفهمی چرا بقیه دارن میگن این سخته و اصلا خب چرا اینجوریه. و من حتی حرفم اینه، حتی اگه ما اون اسکیل کرورم در نظر بگیریم و اینکه اوکی تو خب بازی خوبه، بازی بابت اون داره ریوارد میده، به نظر من وقتی انقدر سریع اون واسه رو میزنی که حتی خودت هم ممکنه نفهمی به خاطر چی، یا حتی اگه میدونی اونقدر راحت و آسوده میزنیش، حس ریوارد نمیده. یعنی حتی بازیایی که مکانیک سادهشون مثلا فقط جامپه یا کل دیفیکالتیشون حول محور همونی مکانیکه، بیاد میگه اوکی حتی اگه من سخت نیستم حداقل 2-3 دقیقه طول ممکنه بکشم، به خاطر اینکه میخوام اون حوصله تو رو به چالش بکشم یا ببینم توی این 2-3 دقیقه یه بار سوتی میدی یا نمیدی. بلادبورن یک سری جات به محض اینکه یه جور خاصی بازی میکنی تو 20 ثانیه یه جور همه چی تمام میشه که انگار داری همه چی وان شات میکنی و نمیتونی واقعا بگی همچین داره حال میده بهم، میدونی. و آره تو سکند ایمپرشن این چیزایی بودن که حالا منو مثلا اذیت کردن، خیلی بیشتر به تصویر اومدن. یعنی من مخصوصا که من اول تصورم این بود که وای من DLC ندارم و این حرفا، یادم رفته بود که مثلا اکانتو از بهدوخ گرفتم، بعد مثلا DLC اون خریده اگه من از پلاس بزنم اون DLC هم باش دانلود میشه و دانلودم کردم. و بلادبورن من همینطوری عشقی خواستم حالا یه بارم دوباره برم، با اینکه ممکنه با کنسول مدت زمان زیادی دستم نباشه. اینطوری بودم که من شادو اف کلاسوس و بلادبورن من یه بار دیگه برم. اینطوری بودم که DLC من احتمالاً نخواهم داشت. و قشنگ یادمه رسید آخر بازی و دال اینطوری کرد هانتر گرمن اویتس، و اینجا تموم میشه، چرا اینجوری شد؟ این چه پیسینگ، اینا چه باسایی بودن، اینا که خیلی شلوول بودن که یعنی بلم کن. رام، وان ریبورن، میکولاش، وتنرز تموم. خب من نخوام گرمنم بزنم همین، هرچند که اون گرمن و اون اندینگ هم شما هر کدوم انتخاب کنید یه اندینگ فوق العاده میگیره، اصلا اون هر کدوم از آپشن‌های تو 10 از 10. البته نه واقعا که جلوتر راجع بهش صحبت میکنم، یکی از اندینگ‌ها به نظرم یه جوریه، ولی خب حالا جلوتر. و چقدر خوشحال شدم که دی اس رو داشتم، صرفا یادم رفته بود لوکیشنش کجاست. رفتم لادویگو زدم، اینجوریام که آقا ایول لیوین فلیر رو دیدم، اینجوریام که وای این چی بود دیگه، این مخصوصا که اصلا باسایی که راحتن یا خیلی چیزن یادتون میره، یعنی کاملا فراموش میکنه. خب یه دلیلی داره که فراموش میکنی، مشکل مغز شما نیست عزیزم. من بارها گفتم که یه موقعی خیلی چیزا رو فراموش میکنید، مشکل مغز شما نیست و خب اون چیزا اینقدر فراموش شدنیه که پاک میشه کامل. خب من این سکند ایمپرشن هم گفتم یک سری چیزای رندوم اشاره میکنم که من یادداشت کردم، چون یادداشت کردم ولی مسیر مشخصی نداره. بعد میریم سراغ این که آقا بزرگترین مشکل بلادبورن و اینکه هیچ وقت پرفکت نبوده و متاسفانه بخواد این شکلی ریمیک بشه و اون مشکلات رو حل نکنه ناامید کننده است به نظر من. هرچند که این حرفا از ته دل باور ندارم. من میگم که تو بلادبورن رو هنوزم همین شکلی میتونی بدی، هیچ اشکالی نداره، فقط 60 فریمش بکن، ریمیکش بکن، جون خود تو رو خدا همون شکلی. ولی بیا تو بلادبورن 2 یا مثلا حالا هر چیز دیگه هست اون مشکلات رو حل کن. ما نمیخوایم با ریمیک حتما گیمو ارتقا بدی از نظر گیم پلی و مکانیکلی، فقط دابل داون نکن، یعنی یه مرحله عقب نکش بگی خب مکانیکشو حذف کردم تازه تو رو خدا. و میخوام بهتون بگم شاید اصلا به خاطر این تناقضا و این مکانیکایی که جلوتر بهتون اشاره میکنم به هم ریختنشون یا عوض کردنشون باعث میشه که انقدر ریمیک بلادبورن عقب بیفته. نمیدونم، شاید نمیتونن در بیارن ریمیک رو و اینطوریه که اوکی مثلا یه هیدن مکانیکی هست ما اینو در نمیاریم بازی به هم میریزه. خب مشخصا بهتره که آره اگه قرار بازی خراب کنی ریمیک ندیده داشه گلم. و خب چیزایی که نوشتم که قضیه کانتر دمیج اگه صرفا وانشات نمیکرد و دقیقاً مثل باس مونپرسنس مثلا کل چوت ازت یهو میگرفت ولی یه اچ پی حتی یه اچ پی هم برات نگه می‌داشت خیلی بهتر میشد. چون مثلا میگم تو سولز ها هیل آپگرید کردن همیشه خیلی مهمه. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه این بحث همیشه بوده که کسی نباید آپگرید کنه هیلشو، باید پترن یاد بگیره، اکچولی داج بده. ولی نکته اینه همون
هیل آپگرید کردن باعث میشه شما فرصت بیشتری داشته باشید برای زنده موندن، امتحان کردن، یاد گرفتن. یعنی کلا آزمون و خطا. یک سری جاها بلادبورن با بعضی چیزها شما رو طوری اذیت میکنه که نخواید وارد اون عمقش بشید. و مثلا سر همین رول و ساید استپ، چون تو عملا کمبو زدن داری با وپنت و یک سری چیزای عجیب غریب با لیم بریک و بیست هود و اینجور چیزا میتونی ترکیب کنی، این دقت نکردن تو خب پانیش میکنه که مثلا اولاغ چه داد چه اتک چه هر چیزی رو اسپم میدی راحت از زیر دستش قصه در نری، به خاطر اینکه وقتی اگریسیو و حرفه‌ای بازی کنی انقدر راحت و ساده میشه که باید یه کاری کنه که تو یه اشتباه کردی مثلا یه لحظه یا وان شات چی یا حالا دهن سرویس. یعنی یه موقع‌هایی اگه بخوام با بازی کامپتیتیو مثال بزنم، تو باید در نظر بگیری که اون سطح آخر گیمت کجاست، چطور واسه اون کامپتیتیو پلیر یا اون پلیری که اسکیل داره بازی رو بالانس میکنی و به نسبت اون و تمام کارهایی که توی گیم میشه کرد بالانس میکنی گیم رو. چطور یه کاری میکنی اون پلیر جدیده اذیت نشه یا بخواد به اون سمت گریدنس یا که هر چی که هست حرکت کنه. و حس میکنم توی بلادبورن چون اکثرا پلیرها به سمت اون اسکیل بگیم، حالا هر چی بگیم، به اون سطح بالاش نمیرسن یا نمیخوان برن یا اصلا نمیفهمن چطور باید این کارو بکنن، اصلا نمیفهمن که چرا یک سری مکانیکا مشکل داره یا برای اونا به هم میزنه همه چی رو، ولی واسه اون پرو پلیر بالانس میکنه و یه تعادل ایجاد میکنه که کلا سیستم گیم و فاندامنتالش رو به هم نریزه با 4 تا کار متفاوت کردن و یه خطای ریز به ضررش تموم بشه، چون در هر صورت داره حرفه‌ای بازی میکنه و خیلی بدتر داره باسون میزنه. پس چه بهتر که یه اشتباه میکنه خب محکم‌تر هم پانیش بشه تا بتونه هنوز اون پانیشمنت رو داشته باشه و اون ریوارد این که داری اون شکلی پلی میدی، نه اینکه بری مثلا تو یوتیوب ببینی خب لیم بریک چیه، بی اسپلیت چیه، من اینم بزنم دیگه حل دیگه، همه باسا رو تو 30 ثانیه میتونم بزنم، کلا راهش از اول این بوده و من نمیدونستم حالا چقدر راحت شد. نه نباید بتونی این کارو بکنی، اون ریوارد خوب پلی دادنت باید باشه. و خب مثلا از این قضیه نگاه می‌کنی میگه اوکی احتمالاً این مکانیکه داره این کارو میکنه دیگه که من کانتر دمیج میکنه، مثلا من رول میدم 2 برابر دمیج میخورم وان شات میشم و این قضیه حالا باز الکی راحت نشه اینا. خوشبختانه برای هیچ کس هم نشده به جز اونایی که بازیشون اکچولی خوبه و خودتون میبینی لذت میبری، میگی بازیش هم طرف خوبه ایول که براش انقدر راحت و اینطوری میزنه. از اون طرف اینم هست کلا باید همینا رو کنار هم در نظر گرفت که برداشتن یا گذاشتن یه مکانیک یه چیز حالا کوچیک بزرگ دقیقاً چه چیزی رو به هم میزنه یا باعث میشه اون سیستم ها کنار هم بازی رو خیلی ایزی کنن یا حالا به هم برزن و این حرفا. اینجا داشتم حالا میگم یه سری چیزایی که نوشتم خب داشتم بازی میکردم دوباره تو ذهنم اومده نوشتم دیگه و نوشتم it's horrifically beautiful and I'm all into it. اینجا خوبه نوشتم که یکی از مشکلات بلادبورن اینه که انقدر خوبه که تو میگی چرا این چیزا تو بازی دیگه نیست. یعنی وپن ها مثلا خیلی کمه اما انقدر خاصه و خوبه که دوست داری همشون تو بقیه گیم ها هم باشن. بعد مکانیک‌های مختلفی که کلا امتحان کردن به شکل‌های مختلفی حالا توی بازی جدید که لرنینگ باشه هم اومده در اصل. بعد نوشتم چالیس دانجن ها کاش بیشتر میشد چیز میشدن بهتر میبونن، از همون موقع ریلیز هم مشکل داشتن ولی خب یک کاشه. و یه چیزی که نوشتم آقا بلادبورن واز مستری اف کامبت و کامبتش رو یاد بگیری خیلی خوبه و خودم روش ادعا ندارم چقدر خفنه، ولی تو این حالت بازم میتونه سام هاو وپن تکراری یا بورین داشته باشه که عجیبه، ولی باز حداقل هر کدوم یه جور یونیکه و فراموش نشدنی تره دیگه. سر جا هم ویش لیسته نوشتم که کاش وپنای بلادبورن تو دی ال سی الدرینگ بگیریم. من کلا یه ویدیو میدم راجع به وپنای بلادبورن به نظرم تو کامبت خودش سیستم‌هاشو درک کرده ولی هنوز تو اجرا میلنگه یا باز هم یک سری جاها عقب میکشه، یعنی میفهمه چی میخواد، همه چی رو گذاشته و تو میتونی اون شکلی که مد نظرم الان بازی کنی. اینجوری نیستش که نباشه، هست ولی یه سری جاها به سمت اشتباهی هولت میده. و در کنار این چیزا که دارم میگم و به خاطر چی اصلا اینو میگم، میفهمم که اینا بگن اوکی ما میدونیم چه تجربه‌ای می‌خواستیم بسازیم و تداعی کنیم که نمیایم همه مکانیکامون رو توی یه گیم بریزیم، ولی خب بلادبورن میگم انقدر در دسترس نیست که باعث میشه من اون تقاضا بیشتر شه و در این حال من اوکی ام که این تجربه متفاوت باشه. و بعضی موقع مثلا خیلی حس بدیه که یه بازی مثل دیمن سولز یه سری مکانیک داشته که دیگه هیچ کدوم نداره، مثلا دارک سولز 3 نسبت به 1 یا کلا اصلا دارک سولز حتی الدرینگ نسبت به دارک سولز 2 همین ترانسفورماتیو وپنه، اینسایت یا مکانیکای ریز و درشت دیگه. بعضی مکانیکا واقعا خیلی خفنه، کاش حالا تو بازی دیگه میشد یه جور دیگه دید. یادم اولین بار که
بازی کردم یه مکانیک اینسایت اصلا یه جوری به من حال میداد، یعنی خیلی خوبه. یارو میگفتش که سولزا داستان خورشیدم، بلادمون داستان ماهه مثلا. حالا چیز یه فاز عجیبی من موقع گرفته بودم با اثر. و کلا بازی فرام سافر تمای مختلفی دارن، بعضن دست رو چیزهای مختلفی میزنن که خیلی آدم حال میکنه. یه جایی میبینی مثلا چشم سوم، یه جایی مثلا چشم انسان، یه چیز بیولوژیکیه، یه چیز الینه. گرانتوس آیز خیلی بودم فازر. حتی به نظرم یه سری مکانیکای بلادبورن انقدر خفنه که میری توی بازی آشغالم میذاری باز اون بازی خوش خوب نشون میده و تو حال میکنی. نمونهش سیستم لمپ لورز آف فالن که به نظر من یه الهام مستقیم از اینسایت بلادبورنه و خیلی میشه پوش داد این چیزا رو کلا و وارد یه لول دیگه ای کرده شد. و خب من از همین سیستم لمپ مثلا لورز آف فالن هم تعریف کردم چون مثلا چیز خوبیه، چیزای خوبتری مثلا میشه ازش در بیاد، هرچند که اون بازی تو قولی که خودش میداد درست چیز نمیکنه، در نمیاره. ولی خب باز از این طرف اینو دارم من از خودم میگم، یه سری چیزا رو امیدوارم از خودم نگم که جلوتر تکرار کنم، چون حس میکنم بین اون چیزایی که نوشته بودم گفتم احتمالاً، یعنی یه حس مطمئنی دارم ولی میترسم نگم یادم بره. کلا مثلا میدونید الان که به ذهنم اومده حالا باز بگم دیگه، اگه تو ادیت یادمون ادیت میکنم. سر مکانیکا هر چقدر ریز، هر چقدر بزرگ، شاید اون بیس بازی از دور مثلا شبیه به نظر بیاد، ولی چند تا مکانیک ریز و درشت انقدر همه چیزو تفاوت میده که اگه تو بگی مثلا الدرنی فقط یه جامپ اضافه کرده، با سیستم استگرش عوض کرده، با اون مثلا هیوی اتک و شکلی که باید بازی کنی و قبول نکنی که همین دوتا چیز کل تجربه الدن رینگ و شکلی که میتونی بری سراغش رو کلا عوض کرده، خب تو داری دروغ میگی، تو داری به این واقعا یا حداقل متوجه نشدی. میدونی برای همینه میگم اوکی ام با اینکه این بازی‌ها مثلا یکی دو تا مکانیک ریز یا درشت مثلا به خودشون اضافه میکنن، یکی دو تا بیشتر نیست، ولی کل اون چیزا وقتی بازی میکنی میبینی فرق میکنه، یعنی کاملا اصلا یه چیز دیگه است. و تو هر چقدرم خوب باشی تو کارت، فوق العاده باشی، اگه مثلا بگی آقا من میخوام یه بازی بسازم، من تا الان 10 تا بازی ساختم از مجموعه مکانیک‌های فوق العاده و خیلی خوب همه اینا همه رو میخوام بذارم کنار هم یه بازی در بیارم، اصلا شاید کار نکنه. این میشه بدترین گیمی که تو ساختی. و این سیستما باید بتونن که با هم کار کنن و اکثر موقعات اون دقت رو دارن که دارن چیکار میکنن، ولی بعضی جاها به نظر ندارن و بیشترین تداخل ایجاد میشه که میریم وارد بخش بعدی ویدیو میشیم. اینکه آقا اوکی چرا بلادبورن پرفکت نیست؟ اگر که ویدیو رو کامل ندیدید و مستقیم زدید دارید این بخش رو نگاه میکنید، لطفا این کارو نکنید، به خاطر اینکه من کلی تا الان مسیر چیدم، کانتکست دادم که اوکی چی بوده چی نبوده و چطوری قرار بریم جلوتر. اگه یهو ممکنه بپرسید خب چرا یه دفعه ویدیو سگمنت بندی شده، چه ربطی داره عزیز گلم؟ من که با سگمنت بندی کردنم حتی مخالف بودم، منتها یکی از بچهای کامنتی گذاشت که باعث شد من جور متفاوتی به قضیه نگاه کنم و سعی کنم تک تک ویدیوهام بجز فول گیم رو سگمنت بندی کنم. و اونم این بود که آقا من ویدیوتو دیدم خیلی حال کردم، منتها 2 ساعت بود، خواستم دوباره برگردم فلان تیکشو نگاه کنم، به دوباره برگردم فلان تیکشو نگاه کنم، یا مثلا تو همون ویدیو به یه چیزی اشاره کردی ولی مثلا نیم ساعت جلوتر بودیم، می‌خواستم برگردم دوباره حرفت بشنوم پیدا نمی‌کردم و تجربه‌مو چیز می‌کرد. سر همونی که این سگمنت بندی رو می‌کنم، سر همون. آره اگه مستقیم کلیک کردی روی این بخش لطفا این کارو نکنید، هر چند که اوکیه هنوزم چیزایی که میگم و اگر واکنش درست یا برداشتی که حالا می‌خوام داشته باشید میگیرید که چی میگم و این حرف از کجا میاد یا چطور به این مشکل ها ما میرسیم، که مسیری که همین یه چوسه مسیری که دارم درست می‌کنم کاملا دستم در نرفته باشه، مثلا که کلی راه داریم، هنوز کلی چیز مونده. این چیزایی که من روش صحبت کردم آقا این خودش ویدیو مجزا بود. یعنی به نظرم خیلی بده که اشتباه یه گیم رو کلا ایگنور کرد، هر چقدر که بقیه چیزاش خوب باشه. اینکه شما اشتباههای یک چیزی رو گوش زد کنید، نه ارزش اثر رو زیر سوال میبرید، نه اون چیز خوبش یهو بد میشه، چیز بده رو دارید منشن میکنی. همین. و هر چقدر که بقیه چیزا توی اون لول فوق العاده باشن، باعث میشه اون کمپانی نتونه درست درس بگیره از یک سری چیزا. حالا باز معجزه است که فرام سافر انقدر خوبه و میازاکی کارو در میاره، ولی خب این مشکلا رو بهشون اشاره کردن چیزیه که باعث میشه آقا منی که این بازی‌ها رو دوست دارم، منی که مثلا این کمپانی دوست دارم و میدونم هم حرف ما رو میشنون، باعث بشه در نهایت میدونی بگن که ما یا اینا رو فیکس کنیم، یا یه سری پلیرها اصلا اینو متوجه نشدن، اون تجربه مد نظر ما رو اصلا نمیفهمن یا فهمیدن ولی من اینو نمیخواستم بهشون بدم پس عوضش میکنم. و این مشکلات هنوز اون یونیک تون و حس بازی رو عوض نمیکنه
میکنه و میگم بر حق اوکیه، یعنی طرفدارها اینقدر دوستش دارن. بزرگترین مشکلی که بلادبورن داره اینه که اون اینتندد اکسپریانس یا اون تجربه مد نظر دیولپر و سازنده بعضا مشخص نیست چیه، که باعث میشه سیستما به هم بریزه. یعنی میتونی پریونلی بازی کنی، میتونی مثل دارک سولز کاملا بازی کنی، بی خیال اگریشن بشی و در این حال یه پتانسیل ریز هست که کمبو بومبو کنی و اون شیر قضیه رو مثلا بکشی بیرون که بگی اصل قضیه اینه. و گیم توی اون بخش اول مثل بقیه بازی‌ها درست یاد نمیده چطور باید بازی کنی و بله بازی فرام سافر به صورت مخفیانه یا خیلی رو تصویر به تو یاد میدن چیکار کنی یا نکنی، اون کور اصلی قضیه و شکل پلی دادنت و تفکرت باید چه شکلی باشه به واسطه لول یا یک سری چیزای دیگه. و بلادبورن به نظر من توی این قضیه ضعف داره و میتونه بهتر باشه. حالا جدای اصلا یاد گرفتن که هیچی، دستتونم میگیرن یک سری جاهای این بازی‌ها و کمکتون میکنن، منتها حالا چه شکلی شدی باید یه ذره تو بحرش بیافتید که متوجه بشید. چیزی نیستش که مثلا اونقدر دور از ذهن باشه، یه نگاه بندازی میفهمی قضیه چیه. و سعی میکنم بعداً دیپ دایو تر وارد این بخش بشم که آقا اوکی توی سولز ها و توتوریال هاشون کجا دستتون رو میگیرن، کجا مکانیکای مخفی کمکتون میکنن و صرفا کافیه که شما بازی کنید همه چی فیکس میشه به مرور. و یه سری حرفی که جلوتر زدم و اینجا هم تکرار میکنم که میگم حالا تصورم اینه که این تکرار اونقدر حالا بد نیست و بذار مثلا این بخشی که دارم صحبت میکنم کسی نیاز نباشه عقب جلو کنه. من از تکرار جمله ها بدم میاد، مثلا طرف یه ویدیو میده پوینت یه دقیقه‌شو داره هی تکرار میکنه اون حرفشو، ولی این بخش تا اونجا که میشه میخوام حالا کامل باشه. مکانیک حذف کردن، اضافه کردن و با مکانیک یاد دادن به پلیر کار سختیه و میفهمم چطور بلادبورن نتونه دقیق هندل کنه این قضیه رو. اما دقیقاً خب راجع به چه مکانیکایی داریم صحبت میکنه؟ خب کجا داره کارش اشتباه انجام میده؟ مثلا میگم یه مکانیک رالی هست اوکی از اگریشن، اما پلیر نمیدونه چطور اون اگریشن رو منیج کنه یا کمبو بزنه، پس بازم سیف پلی میده. چرا این اتفاقی میفته؟ اینا رو به مرور باز میکنم یا اینکه انیمیشن ها سریعترن، شیلد تو بازی نیست، بعد توضیح شیلد رو میخونی عملا داره بهت میگه اینجوری که تو ترسویی، مثلا بدی اگه شیلد برداری. به جا رول کویک استپ هست، کامیتمنت ها به اتک ها کمتره ولی باز هنوز میتونی سولزی پلی بدی و R1 اسپم کنی و در بهترین حالت بگی که میرم پشت طرف مثلا R2 اسپم میکنم. و اینم بگم من الان قرار نیست مثلا راه حلی ارائه بدم، میدونم که میتونم این مشکلات رو مطرح کنم. اون چیز سطحی که مثلا من یا شما بهش فکر کنیم ممکنه جواب سوال نباشه و خیلی چیزهای دیگه رو به هم بزنه. الان مثلا میگم کاش سیستم هیلش مثل لایز آف پی بود، این شکلی اون نوع فارم کردن یک سری چیزا فرق میکرد، تشویق میکرد هنوز به اگریشن. تو میدونستی که اوکی من نیازی نیست برم هیل فارم کنم، صرفا اگریسیو بازی کنم یا یه جایی مثلا اون دقت هم هنوز داشته باشم، از فارم دهنم سرویس نمیشه، میرم بازی میکنم هیلمو میزنم و هنوزم مثلا حس باحالی میده، حتی داستانی هم مچ میشه. چرا؟ چون میدونی من مثلا دارم خون همون باسو مثلا مصرف میکنم. ولی برگردیم سر توتوریال. یکی از بهترین مثالایی که سر توتوریال فرام سافر میشه داد همون دارک سولز یک و بخش اوله که میگم بعداً راجع به اون چطور اون پلیر اکسپریانس یا چطور پلی دادن یا چطور بهش یاد دادن و منیج کردن ویدیو درست میکنم. ولی مثلا میگم تو بخش اول دارک سولز رو در نظر بگیر، میاد تله جلوت میذاره، میاد باس جلوت میذاره و بهت میگه که آقا تو اینو نمیتونی بزنی، بعد از این در رد شی، در پشت بسته میشه. میاد بهت میگه چطوری این انمی‌ها رو جدا کن، انمی با شیلد جلوت میذاره بهت میگه پری چیه، هر کاری رو برات میکنه. بعد تو از اون محیط میای بیرون، میگه حالا هر جا میخوای بری، هر کاری میخوای بکنی بکن. ولی هنوزم لولا بازم توی اون مسیر، توی اون بازی چیزهای مختلفی به تو یاد میدن که ممکنه مثلا یا مربوط به اون باسه باشه یا یه مکانیکی که تو متوجه نشدی یا یه آیتمی از یه جایی میگیری که مثلا میفهمی اون رو باید استفاده کنی، واسه لول باشه، انمی باشه، هر چی باشه. تعریفی که از بلادبورن میشه خب معمولا اینه که بازی بلادبورن اصلا گیم پلیش فرق میکنه، خیلی اگریسیو تره، تو باید با یه مایندست دیگه بعد بری سراغش، اگریسیو باید بازی کنی فلان و همه چی میخواد تو رو هول بده به سمت اون اگریشن که اینجا بازی به نظر من اتفاقا که فیل میشه. چه اون بار اولی که من بازی کردم، چه این بار دوم سوم، میگم چون مطمئن نیستم، میگم اون دو بار بیشتر بازی نکردم، کاری ندارم با واسه فرقی نمیکنه دو باری بازی کردم یا سه بار بازی کردم. مخصوصا که من الان سعی میکنم بازی رو به عنوان یه RPG نگاه نکنم که بگم اوکیه میشه به شکل‌های مختلف بازی کرد و فلان و صرفا کافیه این شکلی بری جلو بازی فیکسه. خب
اوکی اگر یه بازی بخواد اینطوری باشه که من از همون مکانیک های خودش استفاده کنم، یه مقدار اپروچم عوض کنم، کل بازی راحت بشه و اون سیستم و مکانیکا به هم بریزه، خب شاید کارش درست انجام نداده. نه اینکه تو حتما اینجوری درست بده تا بازی عالی باشه، که راجع به اینم باز دوباره میشه کلی بحث کرد و جوتر این بحثو خواهم کرد. بیشتر بازی این حسو میده که تو رو هی محدودتر میکنه با لولاش، یعنی تو هرچی بیشتر لول میچینی بیشتر خودتو هول میدی سمت یک سری وپن های مشخص و تو الان داری تاکید میکنی که اوکی من در اصل میخوام با این وپن ها پلی بدم، من میخوام به این وپن ها دسترسی داشته باشم برفرض. ولی بازم اونقدر چیز نیست دیگه، صرفا بحث نیستش که این مکانیکا مشکل دارن یا ندارن، کجاها تداخل یا تناقض درست میکنن و حتما حالا اشتباه نیست، حالا نمیگم پلاق و فیل، کلا دیگه باخته همه جوره. و بازم تاکید میکنم من دست میذارم بعدن رو همین چیزا تیکه تیکه تو همین ویدیو، بعدن سعی میکنم ویدیو بدم، بذارید حرفمو بزنم، یعنی این نقطه هایی که میخوام به هم بچسبونم ببینم حالا چقدر بدی خوب میچسبونم. شما ویدیو رو کامل ببینید، اوور ریاکت نکنید، من خودم هندل میکنم قضیه رو، اجازه بده آقا. اینجا یه لول اپ کردن انقدر میتونه بدبختی داشته باشه که بعضن انقدر نمیکنی تا بمیری. یعنی مثلا من میمردم یا 50 که 70 که سول داشتم. چرا؟ چون نمیتونستم اینطوری باشم که حالا کل مسیر رو برگردم یا ریسک کنم برم تا چک پوینت بعدی که بعد لول اپ هم نکنم برگردم هانتر دریم دوباره برگردم. این دوباره برگشتن به دریم تا یه جایی اوکی، تا یه جایی میتونه بگی مثلا تجربه متفاوت، داستانش اینه فلان بیساره، ولی از یه جایی به بعد با اون همه لودینگ و هزار تا کوفت و زهرمار دیگه آزاردهنده میشه و میدونستن این شکلیه. خب تو دارک سولز یک این مکانیکه بوده که تو بشینی روی بونفایر و همونجا لول اپ کنی، پس چیزی نیستش که بگی اوکی نه دیمن سولز هم اینجوری نبوده، خب دارک سولز 2 هم اینجوری نبوده، خب اینا مثلا بعدن فیکس کردن دیگه. بعد جلوتر گفتم الان سر مثلا این RPG element یک بازی میتونه با لول اپ کردن تو رو بیشتر دستتو باز کنه که بخوای چیزهای مختلف امتحان کنی، ولی اینجا این بازی تو رو محدودتر میکنه. مثلا به جای اینکه آپشن بده یه آپشن میگیره ازت که تو رو هول بده به اون سمت پلی استایلی که حالا یا خودت میخوای یا خود بازی میخواد. و بازم میگم جلوتر روی این قضیه دست میذارم که چه چیزای کوچیک و بزرگی کنار هم میذاری میبینی که اوکی چی میشه که بازی یه سری حرکت‌ها رو میزنه و میخواد چیکار کنه، یه چیزی میذاره جلو که کل سیستم بازی رو نسبت به اینکه همه سریعن یا میخواد فلان شکلی باشه در نمیاره، ولی بازم میخواد هولت بده به اون سمت. کلا RPG مکانیکای بلادبورن که از بازی‌ها دیگه‌شون اومده همون افکت اونا رو نمیتونه اچیو کنه و جوری که تو عمق قضیه اینا هندل کردن اینطوری میشه که خب اگه بلادبورن کلا لولینگ نداشت چه شکلی میشد یا استر ریکوایرمنت فرق میکرد، چقدر این بازی عوض میشد. حالا اینو نگه دارید تا بریم سراغ لول ها. لول ها به نظرم اوکی ان، دارک سولزیان، ولی باید بلادبورنی باشن. این چیزی بود که دوباره بازی کردم بهش توجه کردم، یعنی بار اول خب دارم چون بازی میکنم لذت میبرم، اینجوری هم که اوکی حالا اینجا دارم با دقت بازی میکنم باز یهو اگریسیو میشه، ولی این بار دوم تو که چرا اینجوریه، لول ها، پلیسمنت ها، انمی ها و کلا به جمع لول دوباره تو رو تشویق میکرد که با دقت بازی کنی و دارک سولزی اگه بخوایم اینطوری مثال بزنیم. چطوری میتونستن یه کاری کنن بلادبورنی باشه و لول ها هم اگریشن تو خودشون داشته باشن، چون لول ها در تضاد اون کامبت و هدف اصلی و چیزی که همه ازش تعریف یا تبلیغ میکنن بود دوباره. و خب خیلی صفر و یکی نمیخوام روی این سوارشم که هدف بازی این بوده که حتما اگریشن باشه، حتما ما باید کلا اگریسیو بازی کنیم و یه سری چیزا رو الان اشاره میکنم که نه اگه خب اونطوری بود که خب اصلا خیلی رپتیتیو میشد، خیلی تکراری میشد. نه فعلا این بحث اینه که هدف بازی چیه، اون تجربه مد نظر با تغییر مکانیک یا یک سری چیزا میتونه چقدر عوض بشه و چطور ما از بازی تعریف میکنیم و این حرفا. مخصوصا که اینقدر تفاوت تجربه هست بین لول ها و با سین کانتر ها، حالا با پیسینگ آخرش هم و شکلی که بازها کار میکنن کلا عجیب و غریب میشه قضیه و نمیشه گفت هدف 100% فلان مسیر مشخص بوده، مگر نه یه دفعه میرفتن سمت سکیرو شدن یا صرفا میخواستن تا یه حد اکسپریمنت کنن نو. ولی چند تا مثال خوب برای همین قضیه دارم که خب مثلا تو بیا محیط، انمی ها و باس های مختلف یک بازی رو با یک بازی دیگه عوض کن و کاراکترت مثلا همه چی اون شکلیه. مثلا فرض کن باس بلادبورن رو ببر تو دارک سولز، آقا میشه زد اینو؟ نه نمیشه زد. خب اوکی رامو ببر اونجا مثلا، خب این اصلا برای اونجاست، این برای دارک سولز این لول مثلا ببر اونجا، این لول دارک سولز مثلا سکیرو رو میاری اونجا، این فرق
این اصلا نیست. پس این آرونو اینا میگم مشکل نیست حتما، صرفا سوالی که طرح میشه و اینجور چیزا باعث میشه که بگی اوکی دراستیکلی به شکل خیلی بزرگی تجربه یک عده به خاطر اینه که پس اینقدر متفاوته، به خاطر اینه که یک سری بحثا سر بلادبورن هست و باعث میشه یه نفر اصلا هیچ لذت نبره، یه نفر واسش جهنم باشه بلادبورن، درست به تو مسیر نمیده، درست هندل نمیکنه. و همونطور که این حرفا میشنویم لایز آف پیرا مثل بلادبورن بازی نکنید. چرا من این حرف اصلا واسم یه شکلی بود؟ چون اتفاقا خود بلادبورن تو باید واسه اینو بگی، بلادبورن را مثل دارک سولز پلی ندهید، بلادبورن را مثل بلادبورن پلی دهید. وقتی گیمی که خودش همینطوری مثلا نتونسته و مسیر رو درست چیز کنه، درست نتونسته یاد بده، فرض کن مثلا لایز آف پیالا، میدونی یعنی این جریانه یه جایی باید به نظر متوقف بشه. و هی تکرار نمی‌کنم این حرفمو، مخصوصا که حس می‌کنم یه فشار و باری رو دوشم میذاره و انگار دارم قول میدم که ویدیو درست کنم، ولی بتونم آره کاراشو میکنم. یعنی هر کدوم از این چیزایی که میگم هر کدوم واقعا این حقو دارن که یه ویدیو مجزا باشن با خیلی مثال‌های بیشتر، دقیق، فوتیج، یعنی آقا اینو مقایسه کن با اون، اینو مقایسه کن با اون، میدونی من الان دارم از تجربه شما و رو شما حساب میکنم که آقا شما خودتون میتونید حدس بزنید من کجا و کجا دارم مقایسه میکنم، حالا صرف اینکه اسم ببرم مثلا کافیه. داشتم میگفتم من میتونم حس کنم این قضیه خودمو یکم یا چقدر اذیت کرده بود و عملا نسبت به لول ها یه اپروچ داشتم، یهو سراغ باس که میرفتم قضیه میتونست کاملا یه چیز دیگه بشه، در صورتی که جاهایی که تو سولزا خوبه هیچ کدوم این شکلی نیست، همون شکلی که لول رو بازی میکنی میتونی سراغ باس بری. تو بلادبورن هم میتونی ها، ولی بیشتر اذیت میکنه یا تو چشم میزنه نسبت به بقیه بازی ها. میتونی همون شکلی که کل لول ها رو بازی کردی باس رو هم بزنی، ولی یهو میبینی خیلی بیشتر اذیتت میکنه به نسبت اینکه اون شکلی که باس ها رو میزنی لول ها رو بازی کنی یا سراغ یک سری واسا بری. یه ذره بعد گفتم میتونه ولی و الان مثلا میگم دوباره دارک سولز یک تو یه لول با انمی رنج و میلی همزمان درگیر میشی، گس وات به باسی میرسی که دوتا گارگویل، یکی رنج یکی میلی. لایت تاون با محیط درگیری، اوکی بیا یه باس بهت میدم که رو محیط چرت و پرت بریزه. با سگ درگیری، حالا بیا با نینجا درگیر میکنم، اوکی حالا اینو یاد گرفتی، اوکی یه مینی باس بهت میدم، یعنی بعداً مینی باس میدم، یه باس بهت میدم با دوتا سگ. سن فورترس رفتی فهمیدی باید به همه برات دقت کنی، اوکی حالا یه باس بهت میدم خیلی راحتا، ولی دوربر تو دقت کن، دقت نکنی همون دوربر دهنتو سرویس میکنه. ولی بلادبورن تو اون لولی که باید، ببینید توجه کن، تو اون لولی که باید این درس دادن رو نداره به هیچ وجه، حتی یک سری جاها، یعنی حتی باس ها به تو مکانیک یا چیزای اضافه تری میدن که تو رو تشویق کنن زودتر کارشون رو تمام کنی، ولی مثلا لولا باز دارن هی با ترپ و هزار تا مزخرف و چرت و پرت و انمی پلیسمنت و کثافت میگن این دارک سولز ها. من میدونستم میازاکی انمی رو میچینه اینجا. مثلا میگم سر باسا فادر گسکوین بیست مود میره، تو میفهمی که اوکی من اینو باید زودتر کارشو تمام کنم تا بیست مود نرفت، و بیست مود میره سریعتر میشه، باز وحشی‌تر میشه، خیلی استرسفول تر میشه. بلاد استارو بیست با پویزنشه و تو باز میتونی مثلا بلاد بنز گوش بده خیلی سریع تمام شه. شادو آف یانا با اون مارا اینجور چیز، لیدی ماریا با سکند ترد فیزشه و اورفان آف کاز با اون مسخره الی آخر. یعنی همینجوری من میتونم با هر باس ادامه بدم که چرا این باسا مثلا یه سری جا درست تو رو تشویق میکنن که تو اینا رو زودتر تمام کنی. بعد از اون طرف یه چیزی مثل رام اصلا تشویق همونجوری واسه خودت ایموت بزن، هر کاری میخوای بکنی بکن، اصلا تشویق تو رو نمیکنه بخوای کاری بکنی. نمیگم کل بازی کل باسا باید مثل وینتر لنترن میبودن که بعد سری بزنی بعد استرسش بشه، مثلا یه تنش عجیب و غریبی باید باشه و اینا، ولی دقیقاً وینتر لنترن که بیشترین تنفر رو نسبت بهش دارن میتونن داشته باشن پلیرها، من خودم هم خیلی اذیتم میکنه، همون چیزیه که تو رو حل میده به اون سمت پلی استایله، به تو رو به چی تشویق میکنه؟ میگه خب تو زود بیا تو صورتم، نیای من فرنزی تو پر میکنم. سری نزدیک انمی میشی، انمی داره فرنزی تو پر میکنه، فرنزی پرشه تو اصلا اون میتر که یهو وان شات میشی، کل چیت میپره. خب دیگه تو رو به چی تشویق میکنه؟ میاد میگه اوکی من یه چیزی دارم، اگه تو منو پری کنی و فرنزی داره پر میشه، تایمینگ اینا همیشه دقیق یه شکلی در میاد که اگه من فرنزی پر شد داش منفجر میشد هم ویسرال اتک بزنی، یا اون اسپید برمیگرده یا از اول دمیج نمیخوری به خاطر که وسط انیمیشن ویسرالی. و حالا فرض کنید کل بلادبورن همه انمیا مثل وینتر لنترن بودن، ان جهنم میشد.
قطعا جهنم میشد. به هر باس، به هر انمی میخواستی مکانیک هایی مثلا وینتر لنترن بدی یا اون شکلیش کنی و به خاطر همینه که حس می‌کنم مثلا جا عقب کشیدن و دستتو بیشتر باز گذاشتن که به نظر ورایتی داری توی گیم پلیت، ولی اون تداخلات مثلا یه سری جاها خودشو نشون میده و یهو تو اینطوری که اصلا گیم پلی چه این شکلیه، من هر وری میرم سراغ بازی انگار نمیتونه درست در بیاره. که هنوزم دست نگه دارید، یعنی هنوزم کلی صحبت هست. میدونم همین الانم ممکنه کلی صحبت داشته باشین. من پیشنهادم اینه که نوت برداری کنید. اگه میخواید با من بحث کنید، میخواید صحبتی بکنید، اوکی، کاملا اوکیه. ولی یا فعلا صحبتام تا همین بخش رو بردارید و به نسبت همین بخش کانتر کنید، بگید نه اکچولی اینجوریه، یا اگه فکر میکنید اوکی همین بخش کل پوینت طرفو میرسونه، نه آقا باید دست نگه داری، کلی چیز هست که ما کنار هم بچینیم و این ارورا رو پیدا کنیم. میتونید در حین اینکه دارید ویدیو رو میبینید نوت برداری کنید، یا من خودم توی سگمنت ها مثلا دقیق بزنم که توی دیسکریپشن رو دیدید، بگید اوکی این بین شرکت حرفاش این که خب شنیدم دیگه، اوکی منم این نظر رو دارم، یا اینجا به نظر من تیک شما اشتباه هست. و بهترین مثالی که تو خود بلادبورن میشه زد و اینکه مثلا چطور درست یه سری جا یاد نمیده، یا وقتی یاد میده چطور یاد میده، واسه وان ریبورن قبلش بهت یاد میده، میگه آقا این خانوما که زنگ دستشونه رو بزن، اینا رو تو نزنی نمیره ها، اینا انگار یه بافی روشون میاد و تو اینو میفهمی، سراغ باس میری، بعد کاتسین میبینی، کاتسین دوباره درجه به چیزی که نشون میده این زنگوله دارن میزنن. ما که من چیکار باید بکنم؟ درجا باید برم اینا رو بزنم؟ اصلا امکان نداره من این باس رو بتونم بزنم. احتمالاً بزنم اما آخرش برسه نمیمیره، تو بدونم دوباره به دنیا میاد، هر گوهی میشه، چون من امتحان نکردم نمیدونم. ولی خب انقدر میدونی، انقدر درست یاد میده که خدا رو شکر اون شرایط برای من پیش نمیاد. بحثی نیستش که الان بازی پیچیده نیست، سخت، راحته، مثلا کامبتش چجوریه، نمیشه اگریسیو بازی کرد، یا مثلا میشه آقا میشه خیلی کارا میشه کرد، یا هولت نمیده به اندازه کافی یا خیلی خوب این کارو نمیکنه، یا یک سری جاها حتی بد. و خب گیم پلی بلادبورن میتونه سخت باشه، به نظر نیاز حتی انگار توضیح بده یک سری جاها، یا بهتر میتونست باز میگم اون یاد دادن رو انجام بده. مثلا میگم میتونست یه جا کاملا دست شما رو ببنده، یعنی یه دیوار بذاره جلوت، بگه من به تو قرار نیست توضیح بدم، قرار نیست دیسکریپشن بدم، که قرار نیستش یه منو پاپ اوت کنه بیا رو صفحه بگم لیمب بریک چیه، که یه باز جلوت میذارم، راهتو به اینجا کلا میبندم، خب بهت میفهمونم لیمب بریک چیه، و تو تا با لیمب بریک این بازی رو نزنی مثلا نمیتونی اینو چیز کنی، نمیتونی رد کنی، که خب تقریبا نمیشه. میتونست خیلی پلیر رو اذیت کنه دیگه، مثلا یارو نمیفهمید چی کار نمیکنه، چرا این شکلیه، دیزاین باسه و همه چی انقدر بعد پرفکت میبود که میدونی. و الان مثلا میگم لیمب بریک چیه، ما با یه اسب طرفیم، با یه حیوان طرفیم، این دوتا دست داره دوتا پا، شما دست چپ اینو میزنی استخوناش میشکنه برفرض، این استگر میشه میفته زمین، حالا میری سراغ پای چپ، میری پای راست، دست راست، این با همین کار شما 1 دقیقه یا شاید بیشتر، شاید بعضی واسه کمتر، میتونید اون باسو استگر کنید، احتمالاً بتونید ویسرال اتک بهش بزنید و چون میفته زمین سرش هم میاد پایین، به سرش هم میتونید دمیج بدید و اینو با کمبو زدن شما میتونید انجام بدید. به ترانسفورماتیو وپنتون نیاز دارید برای یه سری کارا و حالا یه 4 تا آیتم هم استفاده کنید که اصلا یه چیز عجیب و غریبی در میاد. و میگم اگه مثلا می‌خواستن خیلی بیشتر مانور بدن روی این قضیه، مثلا میگفتن همه جوره دمیج کمه، مگه اینکه مثلا با این لیمب بریک و اینجور چیزا بری جلو، شاید یه باس از حالت معمولیش تبدیل به یه چیز وحشتناک سخت میشه که نفهمی هیچ جوره چطوری رد کنی. برای همین حس کنم بیشتر بخش اکسپریمنتال قضیه است، یعنی بلادبورن خیلی چیزای اکسپریمنتال داره تا اینکه بگی کامل و دقیق می‌خواسته این کارو بکنه. و از اون طرف همین الان با اینکه باس ها مثلا خیلی میتونن سخت باشه اگه دارک سولزی بری سراغشون، ولی اگه بلادبورنی بری سراغشون، میگم اینجوری من جدا میکنم دیگه، حالا دیگه سعی میکنم این شکلی نگم بلادبورنی، اگه بلادبورنی بری سراغشون خیلی میتونن راحت باشن، یعنی یه باس رو تو 30 ثانیه میتونی بزنی، مثلا یه چیز عجیبه خیلی راحت عجیب اصلا نگم، و خیلی از این ور میفته، یعنی اون کسی که فهمیده چطوری باید بازی کنه اینجوری که این باس چقدر مثلا راحته، من باید برم چیکار کنم، آها باید برم باس چلیس دانجنا رو مثلا بزنم که 12 مثلا 6 برابر سخت‌تره تا تازه من حال کنم. و نمیدونم ویدیو لایز اف پی اومده یا نیومده یا کجا راجع بهش صحبت کردم، میدونم که توی یه ویدیویی حالا خواهد بود، فکر کنم توی این بایدها و نبایدها. خب توی بایدها و نبایدها راجع به این صحبت میکنم که چرا بازی لایز اف پی نباید مثل بازی فرام سافر باشه، یا بازی فرام سافر نباید حتما مثل لایز اف پی باشه. نه این به بعد باید و نبایدی وجود نداره و یه سری چیزا. اونجا هم راجع به مکانیک‌های مختلف صحبت می‌کنیم و اونجا اگر علاقه به بازی سولز هم ندارید، که حالا نمیدونم اگه ندارید چجوری تا الان دارید ویدیو رو نگاه می‌کنید، ولی خب هنوز میتونید ویدیو رو ببینید. به نظر من خیلی ویدیو اوکی در اومده و خب و اونجا میگم بس همینه.
خب مشکل نیستش که چیزی بدی، هیچی بد نیست، لول ها فوق العاده، مکانیکا فوق العاده، کامبت فوق العاده، ولی بعضی از اینا به همدیگه کمک نمیکنن یا با هم اونطور که باید مچ نیستن، در تضادن، تناقض دارن و در کنارش به نظرم داره بد بهت یاد میده. اگه بگیم پلی استایل بلادبورن فلان چیز مشخصه، بهت دارک سولزی بازی کردن یاد میده و حدس بزنید چی، برای همینه که بحث اینقدر سر بلادبورن هست که نه باید اینطوری پلی بدی، نه کی گفته میتونی دارک سولزی بدی، انقدر متفاوت فلان بیسار اینجوری اونجوریه و حق با جفت اون آدماست، چون با یارو بازی کرده میگن آقا اینو دارک سوزی میتونی پلی بدی، یه نفر دیگه بازی کرده میگه که نه اینو دارک سوزی نمیتونی پلی بدی، چون یه نوع دیگه پلی میده ببینه که نه آقا اینو مثلا من فهمیدم میتونم بلادبورنی بازی کنم و کلا مایندستش عوض میشه. و چون خود بازی اینجور جایی که تا الان گفتم و یک سری جاها بد عمل میکنه، میتونست اگه میخواست مسیر دقیق تری بده به اون پلی استایل و تجربه متفاوت بلادبورنی فلان، ولی خب مثل اینکه یه دلیلی داشته که عقب کشیدن دیگه. و خب چیز ریز و بامزه‌اش همینه دیگه، تمام چیزایی که تا الان تو بلادبورن اشاره کردم میگه مشکل نیستن به تنهایی، ولی میبینی هیچ کدوم از سیستم با هم کمکی نمیکنن. دقیقاً همون حرفی که جلوتر زدم، کاش یه گیم باشه که همه مکانیکا رو با هم داشته باشه. خب اوکی، الان مثلا بلادبورن همون گیم است که یه سری مکانیکا رو و یه سری لول ها رو با هم داره، تو نمیتونی هم لول دارک سوزی داشته باشی، هم بخوای اونو آموزش بدی بعد یه گیم پلی دیگه بذاری یا یه باز اصلا میدونی. و باز جلوتر اینو مثال زدم، تصور کن مناطق بلادبورن با همون انیمیشن با همون بیاد توی دارک سوز 1 2 یا 3 همه چی میتونه فیکس باشه، اما باس‌های بلادبورن یک سریاش بیاد توی دارک سولز 1 2 3 اصلا با سرعتی که تو داری هل نا برادر اصلا ولم. و تنها چیزی که تا حدی میتونم بگم تو خود لول‌ها تشویق میکنن به اون سری زدن اینا، باز همون وینتر لانترناس ممکنه به دمیج نده، خیلی آروم بیاد داره میخونه لا لا، خیلی بامزه، خیلی آروم داره میخونه، خیلی آرامش مثلا تو اینو میشنوی میگی یه ام پی سی قراره مثلا باش طرف شه، میدونم هم چقدر تو مخه ها، ولی دقیقاً همون نمیه. نگاه چقدر خوبه تو یاد میده که قضیه چیه، چقدر خوبه تو یاد میده که آقا ویسرال مثلا میتونه تو رو نجات بده، دمیج فرنزیه رو نخوری یا دمیج فرنزیه رو میخوری میتره که بوم هیلت کم شد. چون رالی سیستم داری، نه تنها هیلتو کامل برمیگردونی به خاطر اینکه ویسرال اتک زدی، رون داری هیلتو پرترم میکنی بابا ایول. و خب میگم یه خط خیلی باریکی است که باید دقت کرد چقدر نزدیک کردن بلادبورن به اون تجربه که الان دارم بهتون میگم میتونه بازی خسته کننده کنه، یه شکل کنه، یه غیر قابل تحمل کنه. و اینطوری مثلا تو میتونی این بحثو بکنی که ورایتی تو بازی مونده و هر جور بخوایم میتونیم اپروچ کنیم که من قابل بحثه، من باهاتون بحث خواهم کرد. کسی میخواد اونطوری پلی بده بره سکیرو پلی بده که این حرفم باز اشتباهه، یعنی من یه سری حرفی که الان مردم ممکنه بزنن دارم میگم، اگه یکی اینقدر محدود شدن و یه شکل پلی دادن دوست داره این حرفا بره سکیرو پلی بده که آقا اصلا بحث اینه، کسی نگفت حتما باید اینقدر محدود بشه. این یک دو همه چی عالی پرتغالی، بعضی چیزا صرفا تو تصویرترن که تغییرشون حتما پلی استایل یا اپروچ تو رو نسبت به همه چی عوض نمیکنه. نیاز نیست کل لول پر از انمیایی که فرنزی تو پر میکنن باشه یا همه رو با استرس و خیلی سری بخوای بزنی، ولی کدوم از اون دارک سولزها یا یه گیمی حس رپتیتیو بودن داده به خاطر اینکه لول ها بیشتر تو رو آماده کردن برای یه باس یا به دیزاین باس نزدیکتر شدن یکم. اتفاقا میدونید کدوم بازی‌ها اینو خیلی بد انجام میدن؟ یه بازی جدیدن اومده اینترویا نمیدونم چی میاد دقیقاً لول ها مثلا میخواد تو رو واسه باس آماده کنه، بعد انمی به تو میده دقیقاً پترن همون باس رو داره. اینطوری این چقدر کپیه، این چقدر بده، این چقدر رپتیتیوه، چقدر من نمیخوام این لول رو پلی بدم، شاید چقدر با اون باس حال کنم ولی نمیخوام این لول رو برم. و اینجور چیزا به نظر من چیزی که خیلی کم مطرح شده، یعنی اصلا کم که هیچی داداش من ندیدم، به خدا من نشستم باورتون نمیشه من فقط 3 تا ویدیو دیدم 6 ساعت بود، یه نفر نگفته بود این مشکل رو. و من اینجوری هم که الان من یه ویدیو کریتیک دیدم 2 ساعت تو باز راجع به هیل صحبت کردی، خب اینو همه میفهمن، یعنی خب که باز اینجوری هم که من دارم میگم حالا چیز نکردی، نمیگم الان من چیزامو، ولی یه جوریه واسه اینجوری هم که کامان چیزای مهمتری هست. خلاصه که آره لول ها این دوباره که بازی کردم خیلی بیشتر توجهمو جلب کردن. اون بار اولم به این حس می‌کردم یک سری چیزا آفه، برای همینه که مهمه شما یه اثر رو چند بار تجربه کنید، اصلا ولیو اینو داشته باشه که چند بار بخواد تجربه بشه، ریپلیبیلیتیش چه شکلیه فلان بیسار، بخاطر اینکه ببینید یه سری چیز ازش میزنه بیرون، اصلا خوشحال میشه که اصلا این ایراده رو پیدا کردی، خوشحال میشه که فهمیدید این شکلیه، توجهتو جلب میکنه. چون بار اول ممکنه اونقدر با بازی‌ها لیمیتاش و خیلی چیزا آشنا نباشی، بعد که می‌خوای بازی کنی با دقت بازی می‌کنی یا با سرعتی که می‌خوای بازی می‌کنی می‌بینی همه چی به هم میریزه که حالا که من فهمیدم پریه مثلا چقدر خوب میتونه باشه، بذار ببینم میتونم ابیوزش کنم. خب اوکی، بخش لولا رو الان من رد کردم، این پریه رو که راجعش صحبت میکنم.
ولی من یه ذره دارم برم یه نیم ساعت اینا استراحت کنم، خیلی خفم، یه چیزی هم بخورم باز دوباره میام. هرچند اینا رو نباید میگفتم، صرفا بعد کات میزدم میرفتم ادامش، ولی دارم میگم که اگه اون تون صدا و اون حسش اینا عوض شد، من یا باز اون توی اون مسیره افتادم تو چاه، بدونید سر چیه. و خب دیگه ویدیو هم که دارم وقتتون رو میگیرم، نمیخوام هدرش بدم، ولی خب دیگه حس میکنم این حداقل توضیحیه که میتونم چیز کنم. همین. بلادبورن یک سری جاها تو ورد بیلدینگ خودش باشه، داستان باشه، گیم پلی باشه، اتمسفر و آرت استایل و کاراکتر دیزاین و باس و چه بدونم هر چیزی که باشه انگار یه هیپوکریت دابل استاندارد دروغگوی مزخرفیه که تو برای متوجه شدنش یا درست رفتن سمتش باید اینسایتت بیشتر بشه و این سامها عالیه. نمیدونم ولی چون اصلا همون قضیه هانت کردن، هانتینگ، دقیقا کجا این بازی این حسو میده؟ یعنی کلا اون کاسمیک هارر و آنون و گاتیک و فاز ویکتوریایی و هانتر و ترس و تولد و چشم و اصلا انگار هیچ کدوم اینا هم کنار هم نباید کار کنه. But somehow it does and it's fucking beautiful. Oh my god. یه سیستم دیگه هم که به هم ریخته کم و نمیدونم دقیقاً میشه چیکارش کرد، سیستم پری بازیه. الان مثلا میگم تو یکی از سناریویی که میچینم، ببین سناریوهای مختلف من میچینم، میدونم هزار تا سناریوی دیگه هم میشه چید، خب ولی من خب چند تاشو میگم که مشخصا فعلا به اون حرفم کمک کنه. آقا میری تو صورت حریف، دمیج تو میدی 1 2 3 4، یه دونه سنگین داری میخوری، میگی من دمیج اینو تانک میکنم، اشکالی نداره، من یه هانتر قوی بسیار شاهکارم، پریمو میزنم، دمیجمو خوردم، اشکالی نداره، دمیجمو نخوردم، خب چه بهتر، پری شد، حالا یه دونه ویسرال بهش میزنم، کل هیلم برمیاد. ولی اون دمیج نخوردمه من مد نظرم نیست. من حتی این مد نظرمه که حتی اگه بر فرض تک تک انیمیشن ها، تک تک فریما و نوعی که تو باید پری میکردی باید این شکلی می بود که دقیقاً اون لحظه که دمیج میخوری و هیت میشه و از اچ پی شما کم میشه بعد تیرت میخوره و پری میکنه، به خاطر اینکه یه سیستم پانیشمنت ریواردینگی درست میشد که میگفت آقا به خاطر اینکه شما استرس نداری، دقت داری میکنی، پری تو زدی، استگر شد، حالا من بهت سیستم رالی دادم، هیل دادم، ویسرال اتک دادم، 1000 تا کوفت و زهر مار دادم، برو حالش ببر. اما الان چه اتفاقی میفته؟ چی میشه که این سیستم من میخوام راجعش صحبت کنم؟ من بهتون میگم خیلی سریع خلاصه جمع جور میگم. تو دارک سول شما اسکیل داری، پری میکنی، های ریسک های ریوارد. این قضیه پانیشمنت و ریوارد تو بلادبورن کاملا میشه دور زدش. بلادبورن به خاطر رنج بودن وپن میتونید کاملا لو ریسک های ریوارد بری جلو و این سیستم چقدر ریسک داشتن چقدر ریوارد داشتن کامل به هم میریزه. یعنی حتی سیستم رالی که میگی به جهنم دمیج میخورم صرفا کافیه لحظه آخر پری کنی، اونم کنار زده میشه. صرفا اگه فاصلم اوکی باشه، من ساید استپ دارم. ساید استپ چیکار میکنه؟ یکی از چیزایی که بازی به جای رول گذاشته تا من بتونم خیلی سریع به انمی نزدیک بشم یا فاصله بگیرم که اینطوری میشه. خب اگه فاصلم اوکی باشه با ویسرال اتک نه تنها ایچیم برمیگرده اگه دمیج خورده باشم، یا با یه رونه به خصوص یا اگه بخوام دوتا بذارم میتونم نصف ایچیمو برگردونم که خب 20 تا هیلم دارم تازه. عملاً چیز عجیب غریبی میشه. توجه کردید؟ من پری بلادبورن خیلی دوست دارم و از خیلی جهات ازش تعریف میکنم. لحظات باحالی رو میسازن و میتونن به شدت گیم پلی عجیبی درست کنن، ولی خب توی یه شرایط خاصی میتونن اون سیستما رو کامل به هم بزنن. دقیقاً مثل چیزایی که جلوتر طرح کردم. دوباره میگم از دور هیچ ریسکی نمیکنی. هیچی مهم نیست پترن اون انمی یا دمیج چقدر زیاده. صرفا تیر هدر میدی. یهو پریت میگیره، بعد درجا دکمه دی پد رو میزنی، 5 تا دیر اضافه میگیری، میری تو صورت باس، ویسرال اتک رو میزنی، هیلت هم برمیگردی. حالا برای فرصت داشتن این ویسرال اتک یا اینکه کی بزنم اون 5 تا تیر رو بگیرم یا تغییر سناریویی که گفتم و ترکیب چیزها میشه بحث کرد، ولی پوینت ایز the same. و تیر داشتن به عنوان یک کانسیوبل شاید تلاشی بوده برای بالانس کردن همین سیستم. جلوتر گفتم شما باید ببینید این چیزی که من میگم ایراده چرا هست و اگه یه چیز جابجا کنی تو مجموع اونا چه اتفاقی رخ میده. و اگه تیر بی‌نهایت بود تو بلادبورن، هولی شیت برو، یعنی 100% گیم بروک میشد. باید یه محدودیتی میذاشتن و اون محدودیت حتی اگه از نظر تایمی هم بود، من صرفا انقدر وای میسادم که اصلا هم مثلا دوباره سرد شه، یه تیر دیگه بزنم، خب نشد اشکالی نداره، یا مثلا خب 3 تا تیر بزنی مثلا اسلحه داغ میکنه، اوکی 3 تا تیرمو میزنم، ویسرالمو میزنم، اوکی اصلا هم باید سرد شه، انقدر دور مپ میدوام تا اصلا هم سرد شه، دوباره بازی میکنم، اونم خراب میکرد. نمیتونم دقیق بگم اون تجربه مد نظر سازنده چی بوده یا الان هر چیزی عوض شه چه سناریوهایی پیش میاد، ولی حداقل در رابطه با پری هم اینطور میشه گفت. در عین اینکه دقت، حوصله و حافظه پلیر
رو ریوارد میده، خود همین سیستم به تنهایی باز به اون اگریشن کمکی نمیکنه. حداقل تو یک سری سناریوهای مشخص که تو میبینی واسط خیلی منفعت داره فاصله بگیری، با دقت یا به موقع بازی کنی، با دقت تیرتو بزنی، اگریسیو نیاز نیست باشی. و الان میدونم شاید اصلا بشه گفتش که پلی مد نظر مثلا بلادبورن همچین که جلوتر گفتم یا با یه وپنی میشه، فکر کنم بلید اف مرسی بود، اینه که آقا وسط اتک دادن میتونی پری کنی، پس دائما در حال اتک دادن توجه میکنی، یه جا که داشتی میخوری به جای رول زدن یا این ور اون ور رفتن پری میکنی و اگه پریتو میس دادی خب پانیش میشی و اگه میس ندادی که خب بابت اون اگریسیو پلی دادن هیچ، بابت اون دقتت هم یه ریوارد دیگه میگیری. و خب میگم پوینت از سیم، این شرایط مختلف سناریو میتونن فرق کنن، ولی خب شاید اصلا ما کلا داریم اشتباه میکنیم، یعنی کلا بازی در نیامده. شاید بعد لول ها، نه حتما باس ها، لول ها باید مثلا تریلر باشه، یعنی نباید فاز اگریشن بگیره، فاز هانت و شکار و استلف بگیره. ولی خب کسی آیا تونسته این تجربه و حسو بگیره؟ بعید میدونم. تکرار میکنم یه شکل دیگه‌ای، به خاطر اینکه یه ظرافتی میخوام بهش بدید و دقت کنید. هیچ کدوم از سیستم هایی که الان من دارم راجعشون صحبت میکنم به صورت برابر مشکل ندارن یا کمک نمیکنن که همه چی به هم بریزه. پتانسیل اینو دارن که تجربه بلادبورن رو انقدر عجیب غریب بکنن که کلا همه چی به هم بریزه، که باعث میشه یه سری جاها بعد این همه سال هنوز بحث هست سر مشکلات بلادبورن یا چطوری پلی دادنش. و هدف این ویدیو هم الان این نیست بگم بازی راحته یا سخته یا مشکل داره، یه حالت لودولوژی توری دیگه، چرا زبونم گیر کرد این کلمه، که هر کدوم از این مکانیک ها باعث چه چیزی میشه و ما گیم رو زیر ذره بین میذاریم اون وسط به کامیونیتی هم اشاره میکنیم و تصوری که از گیم هست و این مکانیکا تو رو به چه سمتی هول میده و یا چه گیم پلی برات میسازه، نه اینکه تو چه جوری حتما به سمتش میری. یه مشکل بازی دیگه که بهتون گفتم جلوتر و اینو تو سکند ایمپرشن هم فهمیدم وضعیتم کرد، گرایندینگ، نه حتی برای هیل و بولت حتما، و البته من کلا مشکل دارم یعنی حتما برای هیل و بولت نه، حتی صرفا برای سول. گرایندینگ فلوی یه گیم رو میتونه کلا به هم بزنه و تکرار کردن یه بخش برای کرنسی آیتم یا هر چیزی توسط خود دیولپر باید با دقت انجام بشه به نسبت درخواستی که از پلیر داره یا کاری که میخواد بکنه. و خب سولز ها یکم توی این مسئله عجیب میشن بعضی جاها و من خودم یه مقدار بعد عقب بکشم به خاطر ریاضی قضیه و دقیق حساب نکردم که آقا شما کل بازی یک بارم نمیری و کل باسا رو بزنی و هیچ سولت دست ندی، اون موقعی که میرسی به اون نقطه‌ای که وان شات میشی، برای اینکه وان شات نشی لولت به چقدر رسیده یا باید میرسیده. خب این فقط گردن بلادبورن نیست، کلا همه بازی سولز تا حدی سر این قضیه مشکل دارن و من خودم 90% موقع از فارم بدم میاد و حس درستی نمیتونن مثلا بهش بگیرم، مخصوصا که دیولپرها همچین چیزی رو مد نظر گرفتن. من قرار نیست بدونی که بمیرم بازی رو برم، از سری جاها و مردن من کمک میکنه من لولم بیشتر شه. چه جوری چه بهتون میگم، الدرینگ تو این قضیه گرانی از همه بدتره و یک بی‌نظمی خیلی خاصی توی دیفیکالتی خودش داره که راجب بی‌نظمی توی اون دیفیکالتی و اینکه چطور نتونسته اونجا در بیاره. البته خب اوپن ورلد کارش نمیشه کرد صحبت میکنم، ولی راجب اوپن ورلد حالا فعلا نه، اصلا الدرینگ تو مثالم نیست. همون دارک سولز یک رو باز برید در نظر بگیریم، بازی نبوغ خودش رو کجا نشون میده با سولز ها، برای شما استرس درست میکنه، کلی اهمیت میدی، فکر میکنی پروگرشن از دست دادی و این حرفا، چون مسیری که داری طی میکنی، انمیایی که داری میکشی پروگرشن تو ان که هنوز سامبیت نشده، این تو باید بری لول اپ که انگار بگی من پروگرشن داشتم و اینکه میمیری فکر میکنی پروگرشن تو از دست دادی. ولی همه مسیری که طی کردی رو میتونی دوباره صلحاشو به دست بیاری و من قبلا سر اهمیت داشتن یا نداشتن صلح ها صحبت کردم، یه مجزا هم میدم که یه همچین مکانیک ساده ای چقدر تاثیر میذاره اینکه شما چطور پلی بدی، چقدر اذیت بشی یا نشی، چقدر لحظات باحالی رو میتونه بسازه. ولی برای اینکه بازی رو دراپ نکنید حداقل خیلی 0 و 1 بگیم که اهمیتی نداره مثلا سولتو یه مقدار از دست بدید، چون شما لول یک رو تصور کنید که تا آخرش رفتید و یهو یه انمی مونده میمیرید. دو تا راه حل دارید، یا ددران کنید به سول برسید و مسیرتون ادامه بدید، یا دوباره کلیر کنید. اگه دوباره کلیر کنید و سول هم بردارید حالا 2 بار سول دارید و اگه چند بار بمیرید به نسبت لولی که درش قرار دارید و ایکس پی که اون انمی ها میدن بازی میفهمه که اوکی شما یکم دارید عقب میافتید و اونقدری که ایکس پی جمع میکنید احتمالاً 2 تا لول بیاید بالاتر و یکم راحت‌تر شه. ولی 2 تا لول که میاید بالا چون سول بیشتری میخواید واسه لول اپ، کلیر اون منطقه اصلا دیگه واسهتون صرفی نداره و بالاخره هم میتونید رد کنید با اون لول اپ. کلا سناریوها خیلی زیاده، مثلا میگم همشو نگم، ولی کلا حس فارم کردن بهتون نمیده. یعنی یه سری مکانیکای مخفی هم هست، مثلا داکسوز یکیش همین مردن زیاد باعث میشه دراب ریت انمی ها هم بیشتر بشه، یعنی اگه اشتباه نکنه و عملا شما بازی به مرور بدون اینکه بفهمید براتون راحت تر میشه. و میگم متوجهم سناریوهای مختلفی وجود داره. مثلا میگم اگه من سولم رو بر نداشتم و مردم
دفعه بعدم نخواستم کلیر کنم و مستقیم ددران کردم چی؟ بهترین حالت اینه که شما در هر صورت یک بار کل منطقه رو کلیر کنید. خب این اصلا جای خود. ولی سوال خب اینه که اونو از دست دادید میخواید چیکار کنید دیگه؟ میرید به باس میرسید و اونقدر بهتون کرنسی یا سول میده که آپگرید کنید. ولی چند تا لول های عقب میافتید. به نسبت منطقه و اون لول که هر چی اوایل بازی باشه مخصوصا سول ها کمتره، نهایتا یهو میبینید یک لول، یعنی اونقدر عقب نمیافتید. در صورتی که شما جلوتر برید به جاهایی میرسید. ببین اینجا رو دقت کنید، اینجا رو دقت کنید. مهم اینه هر منطقه میرید یک بار کلیر کنید حداقل، درست؟ شما هر چی جلوتر برید به جاهایی میرسید که انمی ها دیفالت سول بیشتری میدن و ممکنه انقدر زود برسید اونجا که اون سول بیشتر انمی ها و در عین حال دیفیکالتیشون که باعث مردنتون میشه و اون تکرار پروسه باعث بشه لولتون دوباره به حدی برسه که کشتن اون انمی ها هم ارزش زمان گذاشتن نداشته باشه. یعنی دوباره به اون سطحی برسید که یعنی مثلا میری اونجا میگی انمی اینجا چقدر سول میدم، من اینقدر لول اپ نکردم، یه انمی معمولی کشتم 3 تا لول گرفتم. خب این روند رو انقدر تکرار میکنه که میبینی کل منطقه رو کلیر میکنی، یک لول نمیتونی تو بگیری، یعنی اونقدر دیگه به ایکسی نمیره. توی سناریوهای مختلفی که میشه چید، هر کدوم به یه شکلی نبوغ این سیستم لول اپ رو میشه فهمید. اما بعضا این آمار ارقام استات سیستم فارم کردن یک سری چیزا باعث میشه که یهو نتونی تشخیص بدید که دیفیکالتی اینجا الان ادجاسته یا من صرفا لول کم دارم. و نمونهش واسه تو بلادبورن مثلا یه باسی هست خیلی سخته، دارک بیست پارل جزو سخت تریناست. این الان به خاطر چی سخته؟ آیا مکانیکلی سخته؟ من لولم کمه سخته. میرم آقا لولم کمه، خیلی زور اومدم سراغش، میرم بعدن برمیگردم بشه جزو راحت ترین بازی. آیا من کلا شکل و سیستم بازی رو به هم زدم با این کارم؟ چی شده؟ میتونست چطور باشه؟ آیا باید نسبت به من اسکیل میشدن یا اوکیه که تو سطح خودشون بمونن؟ که قطعا میدونیم اسکیل شدن باسا به نسبت شما مسخره بازیه و در سرای خودشو داره و چیزای خیلی بدتری میزنه بیرون ازش. میدونیم این چیزا رو تعریف کردم که بگم آقا فارمینگ و گرایندینگ توی سناریو خارج از سناریو شکلی که حالا اون لول ها میره جلو اکشن رو از یک اکشن گیم برمی‌داره. یه روند بورینگی میشه که تکرارش آزاردهنده است و تو بقیه سولز هم هست. پس چرا این ایراد کمتر به چشم میاد یا اشاره نکردم؟ چون اینجا گرایند برای هیل و بولت هم هست، دوتا کانسیوبلی که انگار نه رقمشون درسته، نه درصدی بودنشون، نه فیکس در میاد کنار بقیه چیزا و حالا قضیه رس نکردن لمپ و اینجور چیزا که باعث میشه بحثمون بره سمت هیل و بر بخش گرایندینگ و اینا باز دوباره با اون پیسینگ و سرعتی که بلادبورن داره یه سری جاها خب نمیخونه. یعنی اصلا چرا من دارم برمیگردم منطقه اول بازی که من هیل فارم کنم؟ یعنی چی؟ هیل خیلی مهمه تو بلادبورن، خیلی نکته ریزی داره، خیلی چیزای عجیب غریبی داره. اتفاقا خیلی باگه تو بلادبورن، خیلی اوپیه یک سری جاها، خیلی جالبه. حالا بیاید راجع به هیل یه مقدار صحبت کنیم که چطوری در نیامده این یکم. هیل جوری که کار میکنه تو بلادبورن باعث میشه یک سری جا به خاطر یه خطای ریز شما صرفا گیو اپ کنی و بگی ولش کن نمیارزه هیل هدر بدم، یا اصلا استفاده نکنی، یا انقدر استفاده کنی و با دقت بازی کنی که ببینی پشمام چقدر هیل میتونم پر کنم از صرف همین 20 تا، یا انقدر استفاده کنی و با دقت بازی کنی مثلا، یا سعی نکنی با بازی درست برخورد کنی و چون هیل داری این شکلی ادامه بدی که این بحث های جدید و قدیمی گیت گود و اسکیل ایشیو از هیلتون کمتر استفاده کنید یه ذره به سمت بلادبورن منطقی تر به نظر بیاد. مخصوصا که از اول گیم 20 تا هیل دارید، بعد از همون اول درصدی تا آخرش، بعد تازه با رون میتونید 24 تا یا 32 تا هم بکنید، دقیق نمیدونم. و چقدر بازی باز راحت تر میشه یا اون اپروچ کردن اصلا باس و لول به هم میریزه، خیلی اصلا چیز عجیب غریبیه. یه نکته‌ای که دارک سولز 1 یا حتی اگه الدرینگ بازی کرده باشی سر باس آخر داشت با همین هیلینگ بود. یعنی شما انقدر تو مسیر خوب بشی که به باس میرسی هیل کافی داشته باشی، یا تو الدرینگ انقدر خوب باس فیز اولشو کامل بزنی که به دومی رسیدی هیل کافی داشته باشی. بحثم باز دوباره سناریو هاست، ولی تو بلادبورن سناریو مربوط به هیل کامل فرق میکنه، هم کم اهمیته هم پر اهمیته. کل مسیر کافیه من 2 تا انمی گیر بیارم که ویسرال اتک بزنم و هیلمو اونطوری پر کنم. پس اگه من درست منیج کنم، چه بازی سیستم هیل فارم داشته باشه چه نداشته باشه، من همیشه به باس که میرسم میتونم 20 تا هیل داشته باشم. و این اولین چیزی که میگه او شیت راست میگه، میتونه اینطوری باشه، ولی هنوز ادامه داره. یعنی این
هنوز اون چیزی که میخوام بگم نیست، این بدتر و بدتر هم میشه یا بهتر و بهتر که مثلا بگیم اوکی کجا میشه از این سیستم دفاع کرد. و جلوترم گفتم اگه رد کردید با دیسکریپشن و اون سگمنت بندی دارید میاد جلو، نمیگم 100% یک سری چیزا به هم نمیریخت، ولی شاید مثلا اضافی میکردنش میشد فیکس کرد که بگه شما انقدر هیل محدود داری، بیشتر از این هم نمیشه به هیچ وجه، ولی دمیج که بدی یه هیل هی پر میشه و شرایط خاصی رو میساخت که هم به اون استرس و اگریشن و همه چی کمک میکرد، هم اهمیتش بیشتر میشد، دائما یوز میداد که دوباره یکی دیگه پر کنی داشته باشی، هم با منطق داستانی بلادبورن میخون که خون میخوره تو صورتت از انمیا هیل میشی، داری دمیج میدی انگار خون همون باس رو هم داری میگیری پر میکنی و این خیلی به نظرم خفنه، خیلی باحاله. صرفا شاید بهتر میشد چون نگاه من الان سطحیه و در نگاه اول انگار همه چی فیکس میشه، کلی چیز دیگه ممکنه به هم بریزه، ولی میگم بلادبورن در حالتی تصور میکنم که سراغ هر باسی میری با 20 هیل میری چقدر راحت تر اون اکسپریانس و با خیال راحت تر میتونستم تک مای تایم کنم و اسلوشم، چون دمیج میخوردم سر هیل میکردم، اصلا دیگه به سیستم رالی نیازی نداشتم، فکر نمیکردم که سیستم رالی اینجوری ولش کن دیگه 20 هیل دارم. اوه گرفتی چی شد؟ هیلتون تموم میشد میتونستی رو سیستم رالی یا ویسرال حساب کنید که هیلتون رو پر کنید، ولی چون همیشه هیل دارید اون دو تا سیستم رو ایگنور میکنید. حالا صبر کنید هنوز بازم مونده، اینطوری بودم که اوکی منطقیه چرا بخواد هیل رو فارمینگ طوری کنه، ولی جلوتر گفتم از طرفی من یک بار لوکیشن مد نظر درک میکردم، بار دوم دیگه نیازی به یوز هیچ هیلی تو مسیر نبود. اگه دمیج 100% هم قرار بود بخورم میدونستم فلان انمی ویسرال میزنم اشیمو برمیگردونم، یعنی اگه من قراره برم هانتر دیوین هیل بخرم خب یه دقیقه رونم هم عوض میکنم، میدونم دارم چه غلطی میکنم دیگه. این چیزایی که به نظرم میتونه تو بلادبورن ریمیک بهتر یا فیکس بشه، مسیرش حداقل مشخص تر بشه که قضیه چیه. من نمیگم هم چیزی که الان هست بلادبورن مشکل داره، بازم نمیگم چیزی که من میگم بهترش میکنه، ولی مطمئنم مثلا میدونی میتونه بهتر بالانس بشه. این تعداد هیل، درصد هیل که حالا 40% همیشه، شکل هیل گرفتن، فرم هیل، اهمیت هیل رالی و ویسرال که کدوم بیشتر به تو هیل بدن که تشویق کنن تو بری کدوم سمتی پلی بدی. دارک سولز یک دوباره به پلیر یاد میده با دقت بازی کنه به خاطر فاصله بین چک پوینت با چک پوینت یا چک پوینت تا باس. اما بلادبورن چیکار میکنه؟ دقیق نمیتونم بگم ولی فورگیوینگ تره somehow، چون میشه خریدش، میشه فارمش کرد، از انمیا چانس دراپ داره و نیازی با آپگرید نداره، همیشه اون درصدی که باید رو بهت پس میده، تو رو تشویق میکنه که با انمی های بیشتری درگیر شی تا بتونی هیل بیشتری برای باس داشته باشی و جلوی ددران رو بگیره، شاید همونطور که با سیستم کانتر دمیج مثلا میخواد جلوی اسپم رولو بگیره و این اجازه رو بده که ما هر دفعه درگیر بشیم تا به باس برسیم، که به سادگی صرفا میشه گفت کسی این کارو نمیکنه. اصلا چرا سیستم عوض میشد؟ وجود یک رون که باعث میشد هر انمی حداقل یک بلاد وایل بندازه یا چانس بیشتر، آیا کمک میکرد که شما تجربه بهتری داشته باشی یا بازم راحت تر میکرد؟ یعنی اینو میخوام واسهتون طرح کنم. اگه بازی یه رون میذاشت جلوتون که میگفت من بلاد وایل تو همیشه انقدر تعداد نگه میدارم یا بهت کمک میکنم هر انمی میزنی واسه دراپ کنه، فلسفه بازی و اینکه میخواد به چه سمتی تو رو هول بده زیر سوال نمیرفت. خب چرا از اول کانسیبل کردی؟ چون 2-3 تا راه حل دیگه هستش که تو بتونی هیل بگیری، ولی متاسفانه هیل انقدر خوبه تو بلادبورن که تو این کارو نمی‌کنی و ترجیح میدی بری فارم کنی، ترجیح میدی بلاد وایل داشته باشی. اینجا جاییه که من تو تجربه دومم با بلادبورن فهمیدم تو تنها جایی از هیل بازی عقب میافتی که اسکیلیشیو داشته باشی. و ببینید خودم میدونم کلی حرف زدم که همیشه این فلسفه گیت گود یا اسکیل ایشیو رو خیلی میشه بهونه کرد برای خیلی چیزا و الانم نمیگم این تنها جواب قضیه است، اصلا نمیگم قضیه است. مشکل اینه که خود بازی اینو در نظر میگیره، من به شما نمیگم اینو. یعنی چی؟ من تا قبل از اینکه به باسای عجیب و غریب یا منطقه‌ای که زیاد میوردم برسم انقدر هیل داشتم که دائما 20 بودم و 5 تا هم یوز نمیشد بعضن مثلا تو چند ساعت. و خب باز عملا میشه گفت اون اسکیل کروی که بازی مد نظر گرفته از هر دو طرف، این که چقدر داره تو رو میزنه یا چقدر بهت ریوارد میده، اونطور که باید بالانس نیست. مثلا من حس نمیکردم چون هیل بیشتری دارم ریوارد گرفتم که چقدر خوب بازی کردن، صرفا حس سیف بودن تر میکردم که شاید هدفم همین بوده که میدونم نمیرم مثلا فارم کنم، ولی اون حس سیف بودن هم از این نمیومد که وای من 20 هیل دارم، اصلا نیاز نبود، چون رالی بود، چون ویسرال اتک بود. ولی یک جاهای کم
میآوردم توی اون قضیه میدیدم که اوکی من برگردم با دقت بازی کنم هیلمو بزنم چقدر بهتره. و خب الان باز اینه مکانیک این هیل شما رو به کدوم سمت هول میده، شما چطور به سمتش میرید. الان مشکل هیل تو بلادبورن یه مقدارش مثلا میشه گفت که اوکی اجازه اتمپت کمتری بهتون میده تو باس ها برای اون پلی استایلی که میخواید و اگه به هیل نیاز داشته باشید بعد هی باس رو بخیر شید وسطش برید فارم دوباره برگردید. ولی اگه هنوز با باس اون شکلی که به سمت پری و رالی سیستم اینتراکت کنید اصلا هیل نیاز نمیشه، چون اینجوری که من نیازی نیست هیل کنم اوکیه. مثلا که شما کرنسی مخصوصی رو سیو نمی کنید که بگید خب اشکال نداره میرم یه لحظه اون کرنسی رو خرج میکنم بلاد میخرم میام. و میگم قضیه خیلی پیچیده تر از این ساده است. منم بهتون نمیگم کل قضیه اسکلیشیو، جوابم این نبودا. میگم خود بازی این سری همچین چیزی رو در نظر گرفته تا یه حدی در کنار بقیه مکانیکاش که تا الان این همه صحبت کردم که الان یهو واکنش عجیب غریب نخوام ازتون بگیرم. دارک سوز یکی رو که گفتم چه شکلیه، دو چطوری شما رو پانیش میکنه. کلا دوی که اصلا یک سری جا اپروچ بدی داره نسبت به دیفیکالتی، ولی خب کارهای خوب خودش رو هم میکنه. دارک سوز دو از اونجا که ممکنه خیلی پلی نداده باشن که خب آقا نکنید آقا برید اونم پلی بدید، اینطوری میکنه که مردن زیاد هیل شما رو نصف میکنه ولی از نصف کمتر نمیشه هیچ وقت. ولی جدا از اون چیزی که دوباره به قضیه اضافه میشه اینه که اونجا هم هیل ریسورس محوره و باز محدود و اونجا خیلی شما باید روی هیلتون حساب باز کنید. هیچ چیز دیگه ای نیستش که هیلتون رو برگردونه. بلادبورن جایی به اون تداخل میخوره که بلاد وایل ها خیلی افکتیون و کارآمدن، خیلی کمک میکنن و تجربه اون باز کاملا باعث میشن عوض بشه. ولی انگار به نظر هدف این بوده که انقدر روشون حساب وا نکنیم و سوار بر اون هیل بازی نکنیم، چون جلوتر گفتم که چند تا راه و روش بلادبورن جلوت میذاره برای برگردوندن هیلت رو با رالی برگردوندن، با ویسرال اتک برگردوندن. ولی خب وقتی بلاد وایل من 40% توتال هیلمو برمیگردونه، اسکیل میکنه همیشه بیشتر از 20 تا تازه میتونم با خودم حمل کنم. خب what the fuck مستر بلادبورن، what the fuck. مخصوصا که به نسبت استاس فلاسک ها بلاد وایل ها خیلی کارآمدتر بهترن و دقیقاً اتفاقا فرصت اشتباه کردن بیشتری بهت میدن. یا اگه نداشته باشی تصورت این میشه که کلا اینو ازت میگیرن که نه واقعا. ولی خب و دقیقاً اینجاست که باز خود هیل به تنهایی معلوم نمیکنه که میخواد پلیر رو به چه سمتی سوق بده یا بگه رو چی حساب کن و باعث میشه یکی مثل من جدا از پلی ترو اول حتی رو همش حساب بکنم و اینکه رو همش حساب وا میکنم و دقیقاً میدونم دارم چه غلطی میکنم، دیفیکالتی گیم انگار هی کمتر و کمتر بشه یا بیشتر گیم به هم بریزه. یا حتی میتونم بگم این هیله این فرصت به مرور بهتون میده که اوکی من میرم اگریسیو تر بازی میکنم، میرم سراغ کامبو زدن، چون میدونم جدا از رالی و ویسرال از طرف هیل خیالم راحت تره. شاید اینطوری فکر میکنه این سیستم که اوکی هرچی تو بازیت بهتر بشه هیل بیشتر عمل اثر میمونه و بیشتر میتونی بری سراغ اگریسیو پلی دادن و یاد گرفتن. و مثلا یه سناریویی برات بسازه که بگه شما لیم بریک رو زدی، مثلا تو صورت طرف یه دمیج خوردی ولی پوزیشنینگ یه شکلیه که دمیج بدی مثلا فیکس یه لحظه سریع هیل می‌کنی، چون خیلی سریع هم هیل می‌کنه. نمیدونم واقعا نمیدونم شاید سیستم رالی باید بهتر میبود، شاید بلاد وایل ها باید بدتر میبودن. ولی مثلا میگم رالی تو رو به چی تشویق میکنه؟ بری تو صورت طرف، هیل مشخصا میگه فاصله بگیر و هیل کن. هرچند که آره تو شرایط به خصوص میتونید تو صورت طرف بمونید اگه میدونید داره چیکار میکنید و سریع هیل کنید، مخصوصا که سریع هیل میکنه. کلا صرفا میتونم این موضوع رو طرح کنم و بگم هر چقدر بلادبورن رو دوست دارم، دیمن سولز و دارک سولز 2 هدفشون مشخص تره که با اون سیستم هیل میخوان چیکار کنن تا بلادبورن، که باعث میشه توی چیزی مثل بلادبورن مسیرها رو میتونم تشخیص بدم و مشخصا دارم برای شما هم شرحش میدم، ولی نمیتونم بفهمم اون اصل قضیه به کدوم سمت منو میخواد هول بده. مسیرها رو میتونم ببینم ولی اینجوری هم خب تو منو به هیچ کدوم بر هول نمیدی و به یه سمتایی میرم که اصلا تو میپاچی کلا. بر همین تا اینجا نیاز بود راجع به پری، گرایندینگ، لول و همه چی صحبت کنم که این تداخل ها چطوری کار میکنن، چه خودشون به تنهایی چه وقتی که این سیستم ها جلوی هم قرار میگیرن. اصلا شما نگاه کنی بحث‌های مختلفی هست هنوزم بعد 10 سال که خب آقا سیستم رالی کارآمد نیست و صرفا یک بونس مکانیکه که نه واقعا سیستم رالی خیلی کارآمده، مخصوصا با پری وقتی ترکیب میشه خیلی کارآمده، یا وقتی تو ویسرال اتک میزنی با اون روناقا تیم کنی خیلی کارآمده، خیلی خوبه، خیلی هیل میده. و از اون طرف مثلا اینطوری گفته میشه که چرا راجع به سیستم بلاد وایل بلادبورن قور میزنید وقتی که تو دارک سولز ها الدن رینگ با 5 تا هیل استارت میکنید، باید آپگرید کنی فلاسکتو، باید تعدادش بیشتر کنی، ممکنه پیدا نکنی که
actually true. و بلادبورن 20 تا با 20 تا شروع میکنید، تازه اونم از اول تا آخر 40% و این درصد و ارقام مساوی با مید گیم یا اند گیم دارک سولز هاست. و بر همینه که میگم آره اگه بلاد وایل ها تمام میشن، نظرت با گیت گود شدن چیه که خب قابل بحث هم هست واقعا، ولی جلوتر به خاطر این گفتم نه و روش دست میذارم که اون شکلی که پلیرها میگن نه، از نظر دیزاینی و مکانیک گیم چی کار کرده که یه مقدار ازت تقاضا داشته باشه یا بخواد یک سری کارهایی رو بکنی تا فیکس در بیاد. بس هر طرف به شکل منطقی بحثا که شکل میگیره قابل بحثه. من نمیگم تقصیر پلیراست حتما و در جواب بگیم گیت گود خفمون بگی صرفا کافی اینطوری شی فلان شی، هیچ جای بحثی نداره. یک نفر میتونه یک چیز رو مطرح کنه و هر چقدر احمقانه باشه نیاز نیست شما با اون آدم بحث کنی، ولی میتونی هنوز درگیر این بشی اون حرف از کجا اومده، چطور میشه کانترش کرد، چطور میشه به اون دید رسید، چطور میشه از زاویه اون آدم دید و الی آخر. کلا حرف ما هم که گفتم توی ویدیو این تداخل ها یا میس آندرستندینگ هاست و من حتی میتونم بگم این که بلاد وایل ها کانسیوبلن تموم میشن نباید فارمش کنی، چون اونم میخواد تو رو پوش بده به سمت اینکه از مکانیکای بازی استفاده کنی. الان من یه لحظه حالا ذهنم سر جرقه زد، ممکنه جرقه خیلی بد باشه و اصلا الان مغزم بسوزه کامپیوترم و کاملا دارم اشتباه میکنم، مثلا که چند ساعت دارم این ویدیو رو رکورد میکنم و هنوز فکر کنم کلی مونده. وای یعنی چی؟ یعنی اگه شما ریسورس کم نیاری و نمیری و گیر نکنی به اندازه کافی خوب باشی، با کلی از سیستم های بازی ارتباط برقرار نمی کنی. واسه ویچر پلیرهای مثال میزنم، ویچر رو نورمال دیفیکالتی یا هارد دیفیکالتی، که وقتی رو هارد دیفیکالتی میذاری تازه میفهمی او شت من باید با این سیستم بازی ارتباط برقرار کنم و متوجه شم بشم و فلان. انواع اقسام مثال میتونم بزنم تا شب، حس میکنم همین یه دونه کافی باشه و مخصوصا که راجع بلادبورن دیگه به اندازه کافی هممون بازی کردیم و میدونیم اگه نمیری آیتم ها تو نزنی نمیفهمی چی به چیه. و میگم وقتی به اندازه کافی خوب باشی هم نه، یعنی بازی شاید راحت باشه چون میگم هیلم خیلی افکتیوه و خیلی کمک میکنه، با کلی از سیستم بازی ارتباط برقرار نمیکنی، نمیری آیتماتو بزنی، نمیری بفهمی بیست هود چیه، نمیفهمی لیمب بریک چیه، چرا کمک میکنه، دور باس به چرخ یا تیکای مختلفشو بزنی. خب همین سیستم لیمب بریک فکر کنم تازه تو الدینگ هم هستش که مثلا چیز میکنی گوشاشون تیکه تیکه میکنی میرن تو اون حالتی که بتونی استاگر اتک بزنی. بابا شما اگه بفهمی لیمب بریک چطوری بزنی میتونی یک فاکینگ دقیقه باسو استاگر نگه داری، نه باگ نه گلیچ، لول 4 تا باسو تو 20 ثانیه میتونی بزنی. حالا اینو به عنوان پرانتز اضافه کنم، وقتی اینو میگم که مثلا تو هیل تموم میشه، شاید بازی میخواد تو رو هول بده به سمت اینکه مکانیکای دیگه رو یاد بگیری و ازشون استفاده کنی که این کارو نمی‌کنی و به جاش میری هیل فار می‌کنی، منو یه مقدار یاد دارک سولز 2 میندازه. برای همین مثال اونو زدم. آقا من توی این پرانتزم یه پرانتز دیگه باز کنم، من نمیدونم اینجا چه جوری دارم هی میگم دارک سولز 2، چون این جایی که دارم میگم مشخصا دیمن سولز و اتفاقا تازگی‌ها دیمن سولز رفتم، برای همین تونستم این مثال رو بزنم و خیلی هم چیز بودم جورم که خدا رو شکر که دیمن سولز رفتم. نمیدونم چه جوری هی دارم میگم دارک سولز 2. خب چون دارک سولز 2 هم کلا یه مکانیک اون شکلی داره و بعضی جاها اون شرایط رو میخواد واسه تداعی کنه، ولی خب به خوبی دیمن سولز نیست، برای همون شاید قاطی کردم نمیدونم. ولی خب anyway توی این بخش هر مثالی که دارم میزنم کلا مربوط به دیمن سولزه. ببینید دارک سولز 2 یه بخشی داشت که از نظر اتمسفریک یکی از ترین ها تو کل سری سولزه، نه فقط دارک سولز 2، اسمشو یادم نمیاد متاسفانه، یه زندان مانندی بود و این از نظر دیزاینی یه جینیسی پشتش داره که اصلا خیلی خوبه. ببینید شما مهم نیست چقدر هیل فارم کردید، چون هیل اونجا هم تمام میشه دیگه. اصلا شما بگو استک پوری و 100 تا مثلا داری، 100 تا هم استور کردی، میری اینجا توی این منطقه به خصوص، توی این لول به خصوص هیچی هیل به شما نمیده، هیچی پیدا نمی کنی، هیچی نمیتونی بخری و هرچی میری جلوتر، هرچی بیشتر میمیری، هرچی بیشتر استفاده میکنی از هیله، هی کمتر میشه، هی داری میمیری، هی داری هیل از دست میدی. محیط ترسناک، اتمسفرت اصلا یکی از بهترین هاست و روی قضیه از نظر مکانیکی هم داره سوار میشه روش و به اتمسفرش، دیفیکالتیش، حسش کمک میکنه که من هرچی میرم جلوتر چرا هیلم داره کمتر میشه.
نمیتونم یه تیکر چیز کنم. اوکی من چیکار کنم؟ این تیکر چجوری ازش رد شم میتونم یه نفسی تازه کنم دیگه. یک سری جاهای این قضیه خیلی به خوبی انجام شده. حالا یکیش این چیزیه که من تعریف میکنم که دیگه بهترین بخششه، چه از نظر لول دیزاین باشه، چه اتمسفریک باشه، چه اون شکلی که تصمیم گرفتن چای تمایی به تو بده چای تمایی نده وقتی وارد این محیط میشی تا وقتی ازش میای بیرون، چه چیزایی رو تجربه میکنی و چطور هی مسیر رو میری هی ولی ریسورست داره کمتر میشه. خب مثلا تو یه همچین سیستمی میبینی، مخصوصا که خب ایدئولوژی بازی فرام سافر اینه که ما سیکوئل نداشته باشیم. اوکی میای میگی خب اوکی پس تو اگه یه بلادبورن ساختی، یه دارک سولز بیشتر نساختی بر فرض، چطور قرار کلن یک سری فلسفه‌های خودتو کنار بذاری، کامبت خودتو کنار بذاری، یا چطور یک سری از اونها رو قرض میگیری به یه شکل دیگه عملی یا اجرا کنی؟ متوجه میشید چی میگم؟ حس میکنم، نمیگم حتما، اونو مثال زدم چون میدونم که خیلی دارک سولز 2 بازی نکردن. به خاطر چی؟ چون بقیه گفتن بازی نکن، همین صرفا. مثال میزنم که بگم آره بلادبورنم شاید ما قرار بوده با یه همچین سیستمی طرف باشیم که ما رو هول بده به یه سمتی، یا حالا یه حرکت به خصوصی رو بزنه که اونقدر توش موفق نبوده، یا به خاطر اون شکل پکیجی که کل ویدیو دارم روش اصرار میکنم و توی ویدیو لایز آف پی هم گفتم لایز آف پی هم حتی همین مشکل پکیجه و اون مثال بند متال رو داره، اینجا هم انگار داره این همچین اتفاق میفته. و آره این مثال دارک سولز به نظرم خیلی مهمه. حالا یه ویدیو مجزا من فقط از اون محیط و اون لول میخوام بدم و فعلا همین. یعنی آره این دیمن سولز مثال زدم که بگم اونجا این کارو داشتن میکردن، تو رو هول میده به یه سمتی، اون اتمسفر رو مثلا میسازه یا میترسونتت، یا گیم پلی باعث میشه یه سری تصمیمای آفنتیکی یا مثلا چه بدونم کلا یه سری حرکت ها رو میزنه و توش موفق میشه به نظرم، مخصوصا اگه هیلت 900 تا نباشه. و انگار بلادبورن هم میخواسته یه همچین کاری بکنه، ولی خب وقتی ما میریم فار میکنیم و همیشه هیل داریم خب مشخصا هول داده نمیشیم به اون سمتی که باید. حالا اصلا سیستم لیمپ برینگ چیه و بازی چطوری اینجا کارشو بد انجام میده؟ چون فکر کنم جلوتر گفتم ولی اگه نگفته باشم اینجا دارم تکرار میکنم که آقا همون قضیه کاشی باسی تو رو میذاش محدود میکرد که بفهمین چیه، ولی خب اون خیلی مهم بود به هم بریزه. شما یه بلاد استار بیست داری با ترکیب 3 تا آیتم، یکیش که بلاده، یکیش بیسپلته، یکیش فایر پیپر، و صرف استفاده درست از ترانسفورماتیو وپن و ترکیبی زدن تو 20 ثانیه یا 30 ثانیه میتونی این باسو بزنی. و الان چی میشه گفت؟ آیا من دارم اگریسیو بازی میکنم؟ استراتژیک بازی میکنم؟ چی باعث شده که من به این سمت هول داده بشم و بفهمم دارم چی کار میکنم؟ چون تک تک باسا اینقدر میتونن راحت باشن از نظر مکانیکی که میتونن ادسام لول گیمیکی حتی به نظر بیان. شما هم ویکنس باسو میزنی، بعد 20 پلت که میزنی اون 20 هود باعث میشه دمیجت مولتی پلایر بخوره و سرعت بیشتر بگیری. این سرعت بیشتر رو مطمئن نیستم، شاید اشتباه کنم. با ترکیب ترانسفورماتیو وپن میتونی سریعتر اون 20 هودتو پر کنی. و بازم میگم الان این حرفا معنیش گیت گود نیستا. من گیت گود اسکیل ایشی رو هیچ بهونه خوبی برای دفاع از هیچی نمیدونم اکثر موقع ها، ولی وقتی میشه منشن کرد که بلادبورن به صورت دیویل می کرای توری اسکیل کرو داره و اون سطح رو میتونی بهش برسی با سیستمایی که جلو قرار گرفته، میشه این بحث رو کرد، میشه یه سری چیزا رو مثلا مطرح کرد. ولی یه ظرافتی میخوام از خودم، از شما، یه شمشیر دولبس از هر طرفی بیافتید بد افتادید بچه‌ها. بعد تازه روش هم دارید راه میرید هنوز داره پاتون رو میبره، خب، و ممکنه وسط نصفتون کنه. پس میدونید. و مثلا میگم تو بازی‌های دیگه تو واسه بهتر کردن بازی خود یا اسکیل یا حالا هر چیزی که از میخوای ثابت کنی نیاز صرفا لول 1 و نو هیت بازی کنی، ولی اینجا عملاً جوری دیگه کامل میتونی بری سراغ قضیه و خب دتس کول. که میرسه به اون استاگر کردنه، من میگم استاگر کردن الرینگ باز بهتره، چون باز حالا نه تنها یه دقیقه گیر نمیکنه، به نظرم بهتر بهت میگه که آقا جامپ اتک بزن و دمیج بیشتر میدی، هوی اتک بزن استاگر پر میکنی دیگه، آری کوینه کافی نیست، پری یه بار بزنی یا نمیفته زمین، چند بار باید بزنی. و خب فینس بگیم چقدر آسونه یا سخت نسبت به اینکه مکانیکا چطور تاثیر میذارن رو گیم پلی یا مثلا ما چطوری بازی کنیم، بازی چه شکلی میشه. ولی میای این سیستما رو نگاه میکنی که میفهمی اوکی الان میفهمم چرا اینقدر بالا پایین هست بحث تو بلادبورن هست. چه بعدتون بیاد چه خوشتون بیاد به درک بهتری میرسید با این ویدیو یا هر چیز دیگه. امیدوارم حداقل میتونیم هر کدوم یه اپروچ و یه حسی به این سیستم ها داشته باشیم، اما غیر قابل بحثه که این اتفاق ها اینجا داره میفته و اپروچ ما یا حسی که داریم نسبت به اون قضیه سابجکتیولی هنوز
هدف اون مکانیک یا بخش ابجکتیولی قضیه رو فیکس نمیکنه. آقا این مکانیک ها باعث چی میشن؟ اینتندد اکسپریانس چیه؟ و یه نکته یهو وسط ویدیو من زیاد تکرار کردم، مثل حرفا رو میدونم، ویدیو طولانی شد، عذر میخوام، ولی حس کردم حساسیت یا واکنش بیش از حد میتونه زیاد باشه که این کارو کردم. نخواستم کلا بی اهمیتی کنم یا طوری به نظر بیاد که بازی رو دوست ندارم. شما میتونی دیوانه‌وار یه چیزی رو دوست داشته باشی ولی کور نباشی که بگی اه حاجی رفرنس بلادبورن زدا، کور بودن. میتونی مشکلات رو ببینی و بعد چشمت از حدقه در بیاری بر مدنس و نالج، اینسایت. متوجه شدن این چیزا بازی رو بد نمیکنه. میگیرید چی میگم؟ صرفا میفهمی که اوکی اون تداخل ها رو ایجاد میکنه برای اون دیزاین چویس ها یا تجربه مد نظر سازنده یا تجربه اصلی بازی یا هر چیزی که میشه فهمید و اسمش گذاشت وای دیوونه شدم. نیاز به حذف کامل اون سیستم نیست، یا اینطوری باشه که تو هر بازی دیگه ای بره مثلا خراب میشه و اینکه این سیستم خراب نمیتونه بکنه چیزی رو، یا تداخل ایجاب نمیکنه چون صرفت باید اینطوری بازی کنی فلان. خب باز همون بحث اسکیل ایشیو شد. اینطوری بگیم هر چیزی میشه پرفکت نمیشه آقا. و باز تو همین بحث پرفکت هیچی شاهکار نیست. مشکل گفتن اینه که بلادبورن بی‌نقص نیست. به نظر من هنوز شاهکاره، فوق العاده است، شاهکار. King's work you are watching masterpiece at work. و حتی اگه باشه هم میتونه بیروح باشه یا بگم اوکی fuck it fuck this shit this shit is not شاهکار to me. من یه اثر پر از ایراد مثلا عجیب و غریب ببینم و بگم اوکی این برای من شاهکار، تمام شد. پس هدف الان این نیست که بگی بلادبورن شاهکار نیست یا کامنت بذارید آقا بلادبورن هنوز برای من شاهکاره. معلومه که باید شاهکار باشه، معلومه که برای من هم شاهکاره، تمام شد و رفت. ولی حالا بیا بگو بی‌نقصه. خب مشخصا بی‌نقص نیست و این چیزی که من قبلا گفتم و یه ویدیو مجزا براش درست میکنم. الان مشکل اون کلمه شاهکاره و اینکه به نظر این ریدیفاین شده و معنی خودش رو از دست داده یا از اول معنی دیگه ای داشته و ما اون معنی که نباید رو داریم بهش میچسبونیم. یعنی شاهکار مساویه با بی‌نقص نیست. الان شاهکار یه کلمه سابجکتیولی الان حداقل، یا انقدر اووریوز شده که تو دیگه مشخصا به این کلمه اعتماد نمی‌کنی. و من یه سری ویدیو می‌بینم که یارو میگه آقا من دیگه هر چیزی می‌بینم یارو زده شاهکار شاهکار شاهکار، مسترپیس مسترپیس مسترپیس، چون می‌خواد بیشتر کلیک بگیره، چون می‌خواد بیشتر توجه جلب کنه. ولی حتی اگه اونا رو در نظر نگیریم هم خیلی اثرها هستن که تو مشخصا میای میگی شاهکاره، یارو میگه نه اکچولی این مشکل رو داره و تو بازم اینطوری که خب اوکی حالا اینا رو میدونم بازم برای من شاهکاره و هیچ تجربه‌ای برای من مشابه این نبوده. ولی خب سر بلادبورن یه موقع این بحث میشه که اثر بی‌نقصه که خب here we are. و بازم خیلی خوبه دیگه، سوزا خیلی عجیب غریبه، یعنی توی اون لول سایکولوژیکال و اون تجربه که برای تو میسازن یه جوری کار میکنن که مثلا پرفکت به نظر میان. حتما مکانیکی پرفکت نیستن ولی تو انقدر اون جای خالی رو پر میکنی که میدونی. و بعضی موقع این باعث میشه واکنشی که میگیری یا میدی و چقدر درگیر میشی باعث میشه که نفهمی چی به چیه. و یه چند تا بحث دیگه هست، اینا رو بعضیشو کوچیک بزرگتر اشاره میکنم. یکیش چیز اپتیمایز کردن فان که ویدیوش امیدوارم تا الان اومده باشه. اگه نیومده فرست ایمپرشن بالاترو رو نگاه کنید و اونجا هم راجع به مکانیک اون صحبت میکنم. اینجا اصلا مطرح نیست تا یه حدی این قضیه اپتیمایزینگ فان که بگی میخوای اینطوری بازی کنی اونطوری بازی کنی، بازی ضعف خودش رو نشون میده پس اونطوری بازی نکن یا بکن. که مطمئنم الان با توجه به کل صحبتایی که براتون کردم میفهمید چقدر این حرف باگ داره، مخصوصا تو کیس بلادبورن. و خدایا وای چرا من هنوز ویدیوی بهانه گیت گود رو ندادم. ای خدا you get the point. یعنی دقیقاً مثل کانتر دمیج میمونه خیلی چیزا دیگه. شما یک سری جا اگه اتکار تانک کنید کمتر دمیج میخورید تا اینکه رول بدید. یعنی چی؟ چرا باید این شکلی باشه؟ خیلی احمقانه است. آره میدونم خیلی گیم پلی اصلا عجیب غریب میکنه چون نمیخواد رول اسپم بدید، اما باعث میشه کمتر یاد بگیرید یا اصلا نخواید با اون سیستم اینتراکت کنید، بیخیال شید. اینکه چی شما رو به عقب یا جلو هل میده تا چی کار کنید بحث است. کلا که بهترین سوالی که خودتون میتونید بپرسید اینه که مکانیکا هدفشون چیه، چی رو اچیو میکنن و اگه نباشن به تنهایی یا در کنار بقیه مکانیکا چی ممکنه بدتر بشه، نه اینکه همینطوری چشم بسته هی بگید گیت گود. و خب یک سری جا ابجکتیولی باید به نتیجه برسیم و همش اگه بخوایم با حرفای این شکلی یا تجربه خودمون یا اینکه دوست داریم چطور بازی کنیم پیش بریم و این حرفا، نمیتونیم راجع به کوالیتی یه چیزی صحبت کنیم تا متوجه بشیم و تقاضای پیشرفتش رو داشته باشیم. بلادبورن برای من یه شاهکاره، خیلی دوستش دارم، خوشحالم فرام سافر هنوزم اصلا خوب بیرون میده، ولی خیلی به نظرم بهتره که این رادها گوش زد بشه در کنارش. هر چیزی که دوست داری هم پریز کن، میدونی تمام چیزایی که دوست داری رو بپرست،
بگو، ولی ویش لیستت هم بگو که میدونی حداقل فرام سافر به گوشش میرسه، قطعا گوش میکنه حداقل فعلا که میازاکی هست. اما اگه اونها هم متوجه نشن یا راه حل درستی پیدا نکنن، نتیجهش این میشه که میازاکی سر یه چیزی مثل بد آف کیاس بیاد بگه من به خاطر ددلاین و ویژن کاملی که نداشتم اونو بد درآوردم، ناراضیام، معذرت میخوام یا هر چی، که اگه بخوایم با سلیقه یا گیت گود بریم جلو، همونم خیلی میگن گیت گود، جدای از اون به سلیقه‌ام بگیم من به یه شکلی اون دوست دارم حقیقتش بد آف کیاسو. یا یه باسی مثل رام تو بلادبورن اگه کنده باید اینطوری باشه، چون از نظر داستانی هم منطقی به نظر میاد. میفهمم، منم هر چیزی میبینم همون اول ایراد نمیگیرم، از خودم سوال میپرسم چرا این شکلیه و سعی میکنم بهونه‌های خوبی براش پیدا کنم که اوکی منطقی این باس ضعیفه چون تضاد درست میکنه با داستانش، همون چیزی که جلوتر گفتم. و ما میفهمیم نگاه کن کسی که اینقدر بالا ازش تعریف شده چقدر ضعیف و ساده از بین رفت و این حرفا، این چی رو برای ما تعریف میکنه، اصلا چقدر با این چیزای سولز من عشق میکنم، چقدر این چیزای بازی سولز باشون حال میکنم و دوست دارم، تضاد و تناقض و ایرادهای بیرون میزنه. فرام سافر تونسته یه کاری بکنه هر بازی دیگه ای بود میگفتی این ای مزخرف و نگاه این مشکل ناکن، ولی اینجا سعی میکنه انگار لورش پیدا کنی، که نمیگم حتما چیز بدیه، خیلی حال میده، خیلی خوبه که تونسته به این سطح برسه و این کارو حداقل با من بکنه. ولی خب یک سری جاها اون مشکلم پشت این چیزا یهو خودم قایمش میکنم، حتی اگه گیم جلوم بذاره و تو تصویر باشه. و بازم میگم هر چقدر این چیز فرام سافر این شکل روایت‌هاش رو دوست دارم، نمیشه کورکورانه یا خیلی عجیب بهونه لور یا اینکه فلان چیز نمایشیه این فلان یه سری بحثا رو مطرح نکرد که چرا فلان مکانیک اینطوریه اونطوریه، چرا کار نمیکنه. و خب امیدوارم اینطور نباشه یا به این سمت نره، ولی فرام سافر حداقل خودش هم باید بدونه که نه لور باعث میشه اون مکانیک بهتر کنه و تجربه رو کلا عوض کنه، هرچند که دیسر جا تا حدی برای من واقعا میکنه، نه نمایشی بودن قضیه، کلا برای اینکه مخاطب رو بپیچونه یا خود دیولپرها رو. و خب ولی خب میگم چی بالاتر از این که دیگه کارگردان اثر میگه نباید اینطور میشد و در میمد، باز خوبه که خودش متوجه شده، اینو خیلی خوشحالم. یا حداقل در این مورد به خصوص که بد آف کیاس باشه خدا رو شکر که به اندازه کافی گوش شده. حالا شاید برعکس توی این مورد یعنی بد آف کیاس شما اگه بخش خوب قضیه رو تعریف کنی، مثلا میگم چیزی که من دوست داشتم و همزمان بعدش رو بزنی، یعنی منظورم اینه که میگم میفهمم بده ولی فلان چیزش خوشم اومده، مثلا بعدن یه اون کارگر میتونه یه تجربه بهتر و مشابه و بی‌نظیری که خودش هم شاید متوجه نشده که راست میگه از این دید خوبه رو و بدون ایراد بهت بده، بی‌نظیر. کلا تلاش کردم راجع به این مکانیکا بدون اینکه زیاد بر سوار داستان یا آرت چطور کار میکنه و اون سابجکتیو تیست و اینجور چیزا بشم، چون آخه اگه بحث داستان بود خودم انقدر بهونه داستانی برای همه چی میتونم بچینم که به خودم میتونم برم بالا منبر یه چیزایی از هر چی در بیارم که بگید آره هر چیزی که این بازی داره شاهکاره، بی‌نقصه، اصلا نقص نداره، همینا فکر شده است، همینا داستانه بابا. و بلادبورن خیلی خوبه که نهایت باز 3-4 تا مشکل این شکلی داره، یعنی همون دارک سولز 1 2 یا 3 حتی الدرینگ مشکل عجیب تری دارن که جای سرزنششون بیشتره، ولی بعضا بهشون توجه شده و شاید خودم روشون دوباره دست بزنم. ولی تنها اثر عزیز دل فرام سافر و بی‌نقص یهو میشه بلادبورن که بازم به نظرم it's called perfect for a reason، ولی خب مشخصا به خاطر این بود که بلادبورن رو توی اولویت گذاشتم که چرا بلادبورن هیچ وقت شاهکار نبوده و نیست. چرا؟ چون من نمیخوام انقدر فرام سافر نقدی بهش نشه یا ایرادهاشو کسی نبینه که به یه مسیر بد کشیده بشه یا بخوان سیف پلی بدن. من خوشحالم که کامیونیتیش انقدر تشویقشون میکنه که این اجازه رو بهشون میده اکسپریمنت کنن، اعتماد داشته باشن روی اون پروداکتی که دارن میسازن. و میگم دوست دارم آقا اکسپریمنت کنن، دوست دارم اشتباه کنن و از طرف مخاطبا واکنش عجیب و غریب نداشته باشیم که یهونو عقب بکشن و سیف پلی بدن. و دوست ندارم مشخصا بازی بد بدن، به مسیر پوچ کشیده بشه و به بهونه اینکه 90% پلیرها متوجه و تجربه نمیشن خب اونام بپیچونن دیگه. که بعید هم میدونم یعنی میازاکی از همون اول به ویژن خودش انقدر اعتماد داشته که وقتی سونی میاد فرام سافر رو هایر میکنه تا رقابتی با اسکایریم اوبلیویون داشته باشه و اینا دیمن سولز رو میسازن و انقدر فیل میشه که قرار ژاپن آنلی بمونه، ولی با این حال بعد از چند سال یا یه مدت موفق میشه. قبل از اینکه موفق بشه، قبل از اینکه میازاکی بدون این اثرش چقدر هیت شده، حتی همین دیمن سولز دیولپ دارک سولز 1 رو شروع کرده بودن. این آدم به ویژنش اعتماد داشته، هنوز با وجود الدن رینگ میاد میگه من آیدیال RPG فانتزی خودم رو نساختم،
آرمور کورشیش میسازه میگه هنوز اونقدر خوب نیست، میتونیم بهترش کنیم. سکیرو رو میگه هنوز میتونیم بهتر کنیم. بلادبورن و کاش یه ذره سیستماشو مثلا دوباره میخوایم تکرار. خب این خیلی خوبه، این فوق‌العاده است، این اصلا حرف نداره این قضیه. الان شاید مردم بترسن و بگن اوکی میازاکی میخواد عقب بکشه، سوپروایزر نباشه رو یک سری گیم ها، چه بلایی سرشون میاد. ولی باید در نظر گرفتش که میازاکی از همون زمان دارک سولز 2 این کارو کرد و عملاً داشت کسایی شبیه به خودش رو پرورش میداد که اون ویژنش رو بفهمن یا اون شکلی که مغز میازاکی کار میکنه واسه دیزاین چیزها رو بفهمن و حالا اون ویژن خودشون رو اجرا کنن. حتی همین الانش هم طرف مصاحبه میکنه میگه اوکی من دوست ندارم سوپروایزر باشم، وقتی سوپروایزرم ویژن خودم قاطی اون بازی میکنم و دیگه اون بازی انگار بازی من میشه، انگار خودم دارم دایرکت میکنم. برای همین میخوام از این رول عقب بکشم و اجازه بدم که کسایی که اینجا کار میکنن اون چیزی که خودشون میخوانه بسازن. یه چیزی مثل آرمور کورشیش کارگردانش لید گیم پلی دیزاینر سکیرو بود و چقدر خوب بود اون، چقدر دوست دارم باز راجع به اون صحبت کنم. کلا این بخش از حرفام که حالا یهو اضافه کردم توی ویدیو به خاطر اتفاقایی که این چند وقت افتاده و مصاحبه که میازاکی کرده. اگه دوست داشتید پیگیر شید، خیلی چیزای خوبی رو متوجه میشید راجع به فرام سافر یا هر چیز دیگه یا خود شخص میازاکی و اینکه چطوری فکر میکنه این حرفا. ولی خب هنوز یه مقدار اون ترس هست. تو یه جایی مثلا من همیشه اینجوریم که یه جایی ممکنه تو دراپ کنی، یه فیلی بدی که طرفدارا مثلا خیلی یهو اونجا اون بهونه رو طرفدارا نه اون کسی که بعدش میاد استفاده کنن و بخوان تو رو بکشن پایین یا حالا خودت هم نتونی کامبک بزنی، چیزای این شکلی که بعضی موقع آزارم میده دیگه. حالا جدا از ایرادای ریز و درشتی که تو بازی‌ها هر از گاهی همینطوری هست، ممکنه یه جایی مثلا اون چیزی که ازش میترسم اتفاق بیفته. هرچند از دیمن سولز این اتفاق نیفتاده، این طرف موفق نشده بوده، اینقدر به ویژن خوش اعتماد داشته دارک سولز که استارتش رو که حالا یه واسه یه ویدیو دیگه است، ولی خب I had to mention it. و مطرح کردن یه سری چیزا به نظر من میتونه کمک کنه برسونیم چه خبره و بازی‌ها بازم پیشرفت کنن، از اینم بهتر شن. اگه مثلا میگم اگه رسانه‌ها باشه که یه سری رسانه‌ها یا مثلا یه سری دیولپرها حتی این شکلی میگن همش کپی پیست دیگه، چون تو لیر اول قضیه ممکنه اینطور به نظر میاد. ولی اینو یادتون جلوتر گفتم مجموع بازی الدرینگ اگه بگیم با صرف دوتا مکانیک اگه کل بازی رو عوض نکرده دروغ گفتیم. از توجه کردن به این مکانیکا میتونه همه چی رو عوض کنه و نشون بده که ما به چه چیزایی توجه میکنیم، متوجه میشیم اگه جلومون بذاری. آقای میازاکی ممنونم که تو میای توی مصاحبت میگی من میتونم خوشحال باشم که مثلا تمام چیزایی که ما مخفی میکنیم به یه شکلی پلیرها پیدا میکنن. هنوز یه 4 تا چیز هست توی لرینگ مثلا پیدا نشده که ممکنه داری کرمیز اذیتمون میکنی ها، ولی مثلا بهت این انگیزه رو میده که ایول من 4 تا چیز مخفی تر بذارم یا مثلا بیشتر بذارم. یعنی تو حداقل اون دیتابیس رو استفاده میکنی و میفهمی که ما چی رو متوجه شدیم چی رو متوجه نشدیم. ولی اگه یه جایی هم مثل بلادبورن باشه قضیه، اونجاست که یه ذره به هم میریزه چیزها به نظرم. و کلا گیم های فرام سافر گیم های سوشالی هستن که باز این دوباره موضوع یه ویدیو دیگه است. و آره پلیر اگه میخواد حالا از اینترنت هم کمک بگیره و بفهمه تو بازی چه خبره اشکالی نداره، بخاطر اینکه یه بار بازی رو تجربه میکنه، بار دوم اوکی میدونم خیلی دارم دیگه عقب میکشم، ولی اون ویدیو یوتیوبی که داره میبینه مثل اون مسیج های رو زمین میمونه. گیم سوشاله. از دیمن سولز گیم ها شکلی بودن که بقیه پلیرها جلوی تو رو بگیرن یا به تو کمک کنن، فالس اینفورمیشن بهت بدن، والیوبل اینفورمیشن بهت بدن، کمک کنن باسو بزنی، خودت میدونی It's a fucking magic. امیدوارم این ویدیو موجب چیزای خوبی بشه، چه بحث باشه چه هرچی، و همین چیز دیگه ای نمیمونه. و جدا از این مکانیکا یه چیزی میمونه اونم بگم، حالا یه ذره نیت پیکه، یه ذره سلیقه‌ای، یه ذره این شاید اشتباه دارم کنم، مطمئن نیستم، سر کاسمیک هارر و فیر آف آرنون و این حرفا هنوز دیوانه وار دوستش دارم و اینطوری که تو همین کاری که داری می‌کنی کافیه اوکی فلانه. ولی وقتی بحث لاف کرافتیان و اون کاسمیک هارر میشه، از نظر دیزاینی باسا یا گریت وانا واقعا به اون شکل ترسناک نیستن. توی اون بخش کاسمیک هارر یه مقدار میتونی بگید ولی خب اوکیه، صرفا خواستم اینجا منشن کنم. و خب اوکیه، تقصیر بلادبورن نیست، کلا خیلی سخته اونو ویژوالی به تصویر کشید. میدونید چیزی که انقدر آنونه، انقدر نمیشه به تصویرش کشید و فراتر از اون چیزی که ما میتونیم ببینیم که مثلا میدونی. و خب
تا یه حدی اینو این شکلی حل میکنه که اگه اشتباه نکنم اویدون بود که یه رونی داره و مثلا تو میفهمی که اوکی این انقدر قوی بوده که نمیتونست اون فرمی که میخواد برای خودش بگیره، پس تو میگی که اوکی اینا مثلا این فرم رو برای خودشون گرفتن، ما هنوزم اینا رو نمیبینیم، هنوزم آنونن، هنوزم دیده نمیشن، هنوزم فراتر از اون چیزیه که هنوز بازی داره بهتون نشون میده. اینجوری مثلا میتونم توجیهش کنم احتمالاً. و خب میدونی برتری که کارای اچ پی لافکرافت داره اینه که اون سبک از ترسی که روش دست گذاشته اتفاقا متنی بهتره تا اینکه مثلا ویژوال داشته باشه و صرفا بهتون نشون بده، چون تو خودت میخونی و تصور میکنی که چی تو رو دیوونه میکنه و میترسونه. وقتی میخوای بهش نگاه کنی انقدر تو رو دیوونه کنه که چشماتو در بیاری از حدقه و دیگه نخوای ببینیش. تا یه حد خیلی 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 خوبی به نظرم اینو بلادبورن در آورده، ولی بیشتر میتونست به نظرم چیز کنه، چون ویژوالی مثلا یه سری چیزا که داره ترسناک نیستن، اتفاقا خیلی کول و باحالن، اما تو با دیزاینشون حال میکنی. ولی خب بعضی جاها اون چیز ویرد و عجیب غریبشون هم داره که تو بگی یا علی این چیه و من هنوزم اینو کامل نمیبینم، یعنی انقدر اینسایت هم زیاد بشه تازه این اون شکل اصلیشو شاید بتونم ببینم که اونم بعید میدونم. و یعنی میخوام بگم که توی اون فیر آف آنون یه مقدار بازی شاید بشه گفت کم میاره. اسمش روشه Fear of Unknown، نه اینکه من توی یه شب از شهر یارنام بلند شم لول اپ کنم و یه شب خدا رو بکشم یا خداشم. What the fuck how؟ که این اگه شما نکنم خارجی میگن نیت پیک، خیلی نیت پیکه. حتی حس میکنم خودم هم دارم اشتباه میکنم، ولی میدونی مثلا میام مخصوصا که لافکرافت هم دوست دارم اینجوری هم که و اون بار اولی هم که بازی کردم به اندازه کافی ترسیدم از بلادبورن، حس میکنم میدونی و وقتی اون فاز فیرد اولد بلاد هست، چه بدونم فیرینگ آنون هست، اینکه من دوباره اینقدر راحت میرم تبدیل به یه گریت وان میشم، یا چه بدونم اون چیزای کاسمیک هارر میتونن این فرمه رو به خودشون بگیرن و اینقدر راحت شکستشون میدم، میگم واقعا دیگه نمیدونم دیگه چی بگم دیگه. میگم این بخشش حالا شما میتونید نظر متفاوتی داشته باشید، بگید ببینیم چیکارش میشه کرد. تا یه حدی هم خاطر چیزا، یعنی اون شکلی که ویدیو گیم کار میکنه، یادتونه جلوتر گفتم شاید بهتر بود بلادبورن سیستم لول اپ نداشته باشه و کلا حذف شه، فقط به خاطر اون گیم پلی نبود که اون سیستم لول اپ و تو اینکه دائما میدونی هی قوی تر و قوی تر میشی و اون پروگرشنه انگار از ترس چیزها کم میکنه توی این بازی، به خاطر اینکه دائما قوی تر میشی و فرنزی باشه هر چی باشه از یه جایی بعد دیگه اونقدر دهنتو سرویس نمیکنه و تو یه خدا رو هم به اندازه کافی لول اپ کنی میتونی بزنی. کلا میدونم که میشه گفت توی داستان‌های لافکرافت معمولا اون اپروچ کاراکتر به دنیا و داستان همینجور ترسناک یا جذاب میکنه، ولی میگم اینجا بلادبورن با اون اندینگ به خصوص یا همین سیستم لول اپ پروگرشن یه حس عجیبی میده که اینو حالا بعداً باید صحبت کنم. میگم تو دائما میدونی که هی قوی تر میشی، هی لول اپ میکنی و کاملا میتونی گیمی به قضیه نگاه کنی و ترسناک نیست، چون میدونی هر چی جلوت میاد و میزنی دیگه. یعنی اینو میخوام بگم که مثل دارک سولز یک نیست پایانش که بگه آقا تو چوزمان نیستی، مثلا تو اونقدرم گوه خاصی نیستی. اینجا اتفاقا دقیقاً تو میتونی اون گوه خاصه باشی، شما از نظر منتالی و فیزیکی انقدر چیز هستی که میری مسیر رو و تمام اتفاقاتی که هیچ کسی بهش نتونسته برسه تو بهش میرسی، تو اسپشیالی، تو اینجوری تو اونجوری. نمیدونم، حالا یه ذره راجع به پایانش میشه بحث کرد، راجع به این کاسمیک هارره و فیر آف آنون و اینکه توی اون لافکرافتیان اسپکت خودش بلادبورن چیکار میکنه میشه بحث کرد، که اینا رو میذارم برای یه ویدیو دیگه، هدف این ویدیو نیست و با این چیزا ابجکتیولی من نمیتونم بگم چرا بازی نقص داره. میتونم بگم یه چیزیه که حس میشه، یعنی یه چیزیه که چطور اون بار اولی که من بازی کردم یه سری چیزا رو حس کردم، بار دوم متوجهش شدم، شاید الان دوباره برم سراغ بازی داستانش و یه سری چیزا و 3-4 تا بیشتر کتاب لافکرافت بخونم یا 3-4 تا مثال بیشتر ببینم، بگم که اوکی حالا متوجه این بخش میشم که میتونم بگم آقا اینم یکی از ایرادها یا نقص‌ها یا حالا مثلا مشکلایی که بلادبورن باهاش برخورد میکنه و چطوری شاید اصلا اینو حل میکنه، چطوری مثلا میدونید چطور باش برخورد میکنه این حرفا. و به نسبت اینکه مثلا تو میبینی هر کسی که میخواسته به اون نالج یا قدرت برسه چه سکریفایس هایی کرده، چقدر دیوونه شدن فلان بیسار و هیچ کدوم به هدفشون نرسیدن، ولی خب از اون طرف هم میتونی بگی اوکی چون تو به عنوان یه هانتر یا حالت آرمور کور شیشی از همه اینا اطلاع جمع کردی و متوجه همه اینا شدی و چه بدونم
جدایی نمیخوای و از همین اطلاعات استفاده میکنی و این کاری نداری به این چیزا، ثابت میکنه که حق با اونا بوده، یا اگه همشون کنار هم گذاشته بشن مثلا میتونستن به هدفشون برسن و نیازی نبوده اون قدم دیوونه بشن. چون مثلا میگم شما چقدر حس میکنید آخرش که کرکترتون واقعا دیوونه شده بود، مدزمن، یا مثلا چقدر ترسیده بود، میدونید، یا حالا خودتون به عنوان یه پلیر اگه داستان رو متوجه شدید. اینا حالا من حتما نقص نمیدونمش، فعلا یه چیزی که حس میشه. من خودم هم باید بیشتر راجعش ویدیو ببینم، تحقیق کنم، سرچ کنم. و خب من تا الان ویدیو لور بلادبورن ندیدم، مثلا چه بدونم ویدیو ریویو اون شکلی ازش ندیدم، چون خودم اونقدی تو بحرش افتاده بودم که حس میکنم نیاز نیست. ولی الان به اون کاراگاه بازیه نیاز دارم و بعد مثلا بشینم واتی یا چه بدونم چند نفر دیگه یا نگاه کنم و خودم دوباره بازی کنم، خودم دوباره از این زاویه‌ای که شاید من دارم واردش میشم مثلا هیچ چیزی توجه نکرده باشه. بعید میدونم دیگه این زاویه لافکرافت طرفدار زیاد داره دیگه، چرا که نه؟ یعنی بلادبورن رو قطعا چیز کردن و میدونی ببین دقیقاً تو از فاز گیم پلی که واردش میشی 3 تا ایراد در میاری، از اون فاز بایوپانک بودنه وارد قضیه میشی 4 تا چیز بیشتر میفهمی. اصلا بلادبورن چیزیه که خودش داره به من اینسایت میده، یعنی من هرچی بیشتر راجعش صحبت میکنم بیشتر میفهمم و یاد میگیرم. ولی از اون طرف حرفم میده، پوینت اینه تو از اون زاویه که خودت بیشتر اینسایت داری و میبینی واردش بشی، احتمالاً یک سری چیزا رو بهتر متوجه بشی، لذت ببری یا بیشتر بزنت. حالا اون میتونه گیم پلی باشه، آرت استایل باشه، داستانه باشه، فیر آف آنون و کاسمیک هارر باشه، میگی چی میگم؟ و من فعلا همین چیزو حس میکنم. حالا که چقدر بیشتر یاد بگیرم یا نگیرم و بعدم ویدیو درست کنم یا نه نمیدونم، حالا ببینیم که چی میشه. چون مثلا میگم اندینگ سوم با اینکه میتونه اون بیشترین ساتیسفاینگ رو داشته باشه و مثلا میگه اوکی من مون پرسنس رو زدم، گرمن رو زدم، چقدر حال داد، گات شدم، این حرفا، اندینگ دومه بیشتر میخوره. یعنی مثلا تو اندینگ دوم تو یه چرخ دهنده دیگه میشی، فقط صرفا یه جایگزین، یک برده توی گریت وان ها، نمیتونی به حد اونها برسی. این رونده ادامه پیدا میکنه به خاطر اینکه اونا میدونی. و با اینکه از نظر تماتیکلی باحاله، از نظر داستانی هم نمیدونم، داستانی هم به نظرم باحاله، ولی مکانیکلی واقعا ساتیسفای نیست، به خاطر اینکه میذاره گرمن تو رو بکشه. خب این اصلا فایت نمیدی، بعد همه چی رو فراموش میکنی، هر چیزی که یاد گرفتی، بعد اون سایکل ادامه پیدا میکنه بدون تو. و از اون طرف به خاطر این میگم این اندینگم یه جوریه، به خاطر اینکه تنها اندینگیه که حقیقت وجود اون گادها یا الدریچا رو مثلا متوجه میشه و تو یهو گرید وان نمیشی. کلا میگم اینو بحث میشه کرد، ولی بمونه بعدن. یه سری گیما هستش که واقعا فکر نمیکنم بتونم چیزی مشابهشون رو بازی کنم و بلادبورن یکی از اون چیزاست. حالا جالبه این همه چیز گفتم، این همه ایراد گرفتم که بگم واقعا بلادبورن اون گیم پلی اسپکتش واقعا در برابر بقیه کارو که میکنه واسه خیلی هیچ اهمیتی نداره. و خب منطقی تره که چرا یه سری از این مشکل کمتر خودشون رو نشون میدن یا بهش توجه میشه، چون وقتی فقط به اون گیم پلی توجه کنی و یه ذره از داستان سعی کنی خودت دور کنی، داستان رو متوجه نشی، اینا میان جلوی چشت انگار. و خب خیلی خوبه، ورد بیلدینگ داستان فوق العاده است و تو میبینی که چطوری یه سری اتفاقات مثلا دست به دست هم دادن و الان ما رسیدیم به این چیزی که تجربه میکنیم. و خب مشخصا بار اول من خودم انقدر عاشق اون فضا، ستینگ، داستان همه چی شده بودم و هنوز هستم. مثلا تو چطوری 70-80% داستانت رو مکانیک هیلینگ منه یا مثلا اینسایت منه، هیچ چیزی اتفاقی و شانسی نیست، همه چی دست به دست هم دادن تا مثلا این سری اتفاق افتاد. اون میگم اون بار اولی که بازی کرده بودم انقدر دیگه فاز اون قضیه بود که این بار دوم میتونستم یه ذره عقب‌تر بکشم از سمت داستان، بیشتر به گیم پلی توجه کنم و اینطوری بودم که اوکی کلا که آره بلادبورن و همینطوری کلون پکیج کنار هم، کامبت، لولا، کلی جای تعریف دارن که بگی چقدر لیر بندی شده است، چقدر عمق داره، چقدر نبوغ داره تو گیم پلیش و همه چی. خب و در این حال این 3-4 تا چیزی که گفتم میتونه یک سری جاها یکم بزرگ مشکل ایجاد کنه و همین دیگه چیز دیگه ای نمیمونه. یعنی دیگه هر چیزی که میتونستم دیگه واقعا از وجودم گذاشتم، الان دارم پاره میشم. این این ویدیو تمام شه میرم یه دوش میگیرم، چیز دیگه ای نمیمونه. یا اگه مونده طولانی تره که شاید باز بعداً ویدیو کنم سر این کاسمیک هارر و فیر آف آنون و لافکرافت و اینا. میگم بعد یه 4-5 کتاب بخونم، 4-5 اثر بیشتر تجربه کنم که ببینم این فیر آف آنون رو چطور هندل میکنن، این اندینگای بلادبورن چطور میشه صد بگی که آقا این اصلا تضاد و تناقض داره با مثلا چیزی که اون ترسه
هست، اون چیز لافکرافتیه هست. اون گیت گود و اپتیمایز کردن فان و وای داری اشتباه میکنی و ادجاست کردن دیفیکالتی با اکیوپمنت ها و این حرفا، ویدیوهاشون رو سعی میکنم درست کنم. حالا کدوم تو اولویت باشه چطوری باشه نمیدونم. و اگه هر مشکلی باشه که گفتم دارید مطرح کنید، من با هیچ کدوم از اونها شخصی برخورد نمیکنم که به خودم بگیرم. اینجا تو این چنل از این بچه‌بازی ها نداریم و امیدوارم نداشته باشیم همیشه، یا خودم این اشتباه دستم بر نزنه و متوجه نشم. و دمتون گرم که با این چیزا عجیب و غریب و بعضا مزخرفی که مطرح میکنم گوش میدید. و آخرین ویدیو رو بعد جور دیگه تموم کرد، به خاطر اینکه این رویا تموم نمیشه، این شب تموم نمیشه. endless night. پس کدوم شب و روزگار خوش. Lawrence, Master Willem, somebody help me. Unshackle me, please. Anybody. I've had enough of this dream. The night blocks all sight. Oh, somebody, please.